انسان کمابیش درگیر حماقت هست. ما یک سری عقاید داریم که با این عقاید جهان رو میشناسیم. این عقاید به ما داده شده معمولا. ما خیلی خیلی کم خودمون رفتیم این عقاید رو انتخاب کردیم، تصمیم گرفتیم و گذاشتیم تو ذهنمون. به خاطر اقتصاد ذهن ما نمیریم ببینیم این عقاید دقیقاً از کجا اومده، معناش چیه و خطر دقیقاً اینجا نهفته است. مثلا ما یه عقیده‌ای داریم خیلی هم باهاش کار نمی‌کنیم، این که فلان قوم فهمشون از ما کمتره. این بسیار عقیده خطرناکیه. ولی ما هیچ وقت نمیریم بسنجیم این اصلا از کجا اومده، داره چی کار میکنه، این چرا تو ذهن منه. من به این میگم حماقت. وقتی که شما عقیده‌ای داری که اون عقیده بسیار خطرناکه ولی شما از خطرش خبر نداری. احمق اون کسیه که این ایده رو فقط حمل میکنه. اگر قرار باشه اجراش بکنی شما دیگه احمق نیستی، شما تبدیل میشی به شرور. آدم‌های تحصیل کرده در تفکر دوگم خودشون مصرتر هستن از آدم‌های بی‌سواد. من معتقدم که مرد از زن بالاتره. خیلی هم کاری باش ندارم ولی عقیده بسیار خطرناکیه دیگه. یا زن باید در نهایت به حرف مرد گوش بده. این خیلی به ظاهرم عقیده عادی میاد، بعدش هم میگن آقا ما کاری با زن نداریم، نمیخوایم که زن رو بزنیم که فلان، ولی عقیده بسیار خطرناکیه. اگر به دست یک شرور بیفته که بخواد اجراش بکنه، استدلال نمیخواد که اگر این اتفاق بیفته چه وضعیتی پیش میاد. نه پنجره رو باز کنی میتونی ببینی. اما دعوا فقط اینجا نیست دارش. یادتون میاد اولین کتابی که با جدیت، البته به اختیار و انتخاب خودتون، خوندید چی بوده؟ کی بوده؟ برخی یادشون میاد، برخی یادشون نمیاد. ممکنه یک گوشه دنجی تو خونه بوده باشه، ممکن تو کتابخونه مدرسه بوده باشه، نمیدونم. حتی ممکنه اون کتابه که خوندید همچین جلد جذابی هم نداشته بوده باشه، یه جلد رنگ رو رفته، ولی یه کنجکاوی از ناخودآگاه شما سرش رو آورده بالا و مجبورتون کرده که برید اون کتاب رو باز بکنید و شروع بکنید به تورق کردن صفحاتش. ورق زدید، چند 10 صفحه که جلو میرید یه لحظه به خودتون میاد میبینید 1 ساعت تو کتابید و انگار پاتون رو گذاشتید در یک سرزمین ناشناخته، جایی که در اون داستان، در اون کتاب، آدم‌ها و قصه هاشون شما رو به ماجراهایی بردن که در زندگی عادی و روزمره‌تون احتمالاً تجربهش نکرده بودید. خب اگه کمی دقیق تر به این موقعیت نگاه بکنید متوجه این موضوع شدید که کم کم داره ذهنتون باز میشه، چون هر جمله‌ای که در اون کتاب خوندید، هر توصیفی که دیدید شما رو وادار کرده درباره موضوعی فکر بکنید که قبلا تجربهش رو نداشتید. چون تجربهش رو نداشتید احتمالاً به اون موضوع توجه هم نکردید. شخصیت‌هایی رو در کتاب می‌بینید که با هم گفتگو میکنن، تصمیم میگیرن، شکست میخورن، بلند میشن و در نهایت تو رو درگیر حس و حال خودشون میکنن. شاید حتی بارها و بارها پس از اون این دیدگاه برات به وجود اومده باشه که ای کاش من جای فلان شخصیت اصلی داستان بودم، یا برعکس چه خوب که من جای فلان شخصیت اصلی داستان نیستم. و فکر می‌کنم اون لحظه‌ای که شما متوجه شدید، امیدوارم که متوجه شده باشید، که خواندن فقط صرفاً سرگرمی نیست. مثل یک پلی میمونه که شما رو از دنیای امن ذهنتون میبره به یک جهان پیچیده تر. بعدها هر چقدر که بیشتر کتاب خوندی احتمالاً به این نتیجه رسیدی که این کار فقط تماشای واژه‌ها روی صفحات کتاب نیست. از اینها مهمتر اینه که این متنی که خوندی رو چگونه هضم میکنی؟ واکنشت بهش چیه؟ میپذیریش؟ پسش میزنی؟ آیا به این نقطه رسیدی که بخونی و ادعا بکنی که نه من اینطوری فکر نمی کنم و هر آنچه که میخونی برات وحی منزل نشه؟ خیلی نقطه مهمیه. وقتی به این نقطه میرسید تازه متوجه این موضوع میشید که خوندن شما رو وادار میکنه که انتخاب بکنید، درونتون بحث بکنید، حتی با نویسنده اثر بحث بکنید که چرا پایان این کرکترت انقدر تلخ رقم خورد، چرا انقدر همه چیزو سیاه میبینی، یا نه حتی بالعکس چرا انقدر همه چیزو سفید میبینی. شروع به بحث میکنید و این نقطه‌ایه که کم کم به ما یاد میده نباید مطلقاً پذیرفت هر چیزی رو که از روی کاغذ میخونیم. میتونید بپرسید، تحلیل کنید، کم کم یاد میگیرید که بسنجید و احتمالاً از اون موقع بود که حس کردید با هر کتاب جدیدی که میخونید
کمی شجاعتر میشید. شجاعت در به چالش کشیدن، شجاعت در تحلیل کردن، شجاعت در پرسیدن. نگاهتون تیزبین‌تر شده، ذهنتون پرسشگرتر شده و شجاعت پیدا کردید در رها شدن از چارچوب‌هایی که احتمالاً خانواده‌تون یا حتی جامعه‌تون براتون ترسیم کرده. حالا فرض کنید که این توانایی رو با خودتون بیارید به عالم بیرون از کتاب. این توانایی خوانش دقیق و تحلیلتون از متن رو بیارید بیرون از کتاب و تسریش بدید و تبدیلش بکنید به خوانش دقیق‌تر از جهان. این باعث میشه که من بعد اگر اخباری رو میشنوید به سادگی نپذیریدش. این باعث میشه اگر پستی رو در شبکه‌های اجتماعی میبینید تقلید کورکورانه بی خود بی جهت ازش نکنید. چرا؟ چون ذهن شما قبلا این رو در عالم کتاب تمرین کرده. یاد گرفتید یک متن رو چگونه کالبد شکافی بکنید. یاد گرفتید لایه‌های زیرین متن رو ببینید. یاد گرفتید نیت و پیش‌فرض‌های پشتش رو تشخیص بدید. و خب کافیه همون کاری که با کتاب می‌کردید رو الان در عالم واقع در جهانتون انجام بدید. باعث میشه که دقیق‌تر تحلیل بکنید اتفاقات رو و وقایع اطرافتون رو دقیق‌تر ببینید. خوانش صحیح‌تری ازشون داشته باشید. نگاهتون رو تیزبین میکنه، ذهنتون رو پرسشگر میکنه و باعث میشه در هیاهوی روزمرگی کمتر گول ظاهر غذایا رو بخورید. اما برای اینکه به این نقطه برسیم چه باید بکنیم؟ چگونه کتاب بخونیم؟ چرا بخونیم؟ چقدر بخونیم؟ از کجا شروع کنیم؟ مجددا دعوت کردم از علی شاهی عزیز، نویسنده، پژوهشگر فلسفه، مخاطب ما بارها و بارها درخواست کرد که من مجددا از شما دعوت بکنم. سپاس از شما که دعوت منو پذیرفتی علی عزیز. برامون بگو چرا باید بخونیم؟ چی بخونیم؟ سلام، ممنونم از دعوت مجددتون و ممنونم از اینکه دوباره حالا روی موضوعی که خیلی من علاقه دارم منو دعوت کردی. خیلی برام جالبه و این موضوع یه جورایی هم تا یه حدودی زندگی منو توضیح میده، یعنی اصلا سیر زندگی منو توضیح میده، هم تا یه حدودی سیر زندگی تو رو توضیح میده. یعنی اینجا هم تقریبا کاری که من بهش الان در واقع مشغولم یه جور خوندنه، در واقع خوندن کتاب هاست، هم کاری که تو بهش مشغولی مثلا توی پرژن پوئتری تو داری دقیقا همین کارو میکنه. اینی که این موضوع اصلا خیلی جالب بود برای من از این جهت که تو رو هم میکشونه وسط و احتمالاً تو هم باید راجع به این مسائل نظری داشته باشی و نظری بدی و با هم بحث بکنیم. ببین، اگر بخوام برگردم به خیلی قبل، من خب یه زمانی کتابا رو میخوندم. خیلی تو خونه ما کتاب خوندن خیلی چیز هم بابی بود هم با ارزشی بود. یعنی مثلا این شکلی بود که هر کسی که کتاب میخوند یه ارزشی بالاتر از بقیه داشت و این چیز عجیبی هم نیست که مثلا فقط توی خونه ما بوده باشه. کلا عموم فرهنگ ها، به خصوص فرهنگ های مدرن یا فرهنگ هایی که حالا در واقع یه جورایی صنعت چاپ و تجربه کردن، این ارزش رو تقریبا قائل میشن دیگه. همیشه کتاب خون یا کسی که با سواده یه ارزشی داره. و من میخوندم و نمیفهمیدم. حالا خیلی جریان داره، نمیخوام از زندگی خودم حرف بزنم، ولی من میخوندم و نمیفهمیدم و کسی هم نبود که برای من معنا بکنه. ببین مثلا یه سری چیزا خب عادیه، یه سری داستانها عادیه، آدم میخونه. بعد یه سری مثلا ما کارتون هایی بود که راجع به کتاب مقدس بود، اونا خیلی داستانهای عادی بود، ما میخوندیم، راحت بود. ولی آروم آروم یه چیزایی رو میخوندم و میشنیدم که اینا خوبن، مثلا نمونهش بوفکور هدایت، و نمیفهمیدم این یعنی چی. یعنی میفهمیدم که داره چی میگذره ها، ولی نمیفهمیدم مثلا این یارو چرا اینا رو آورده اینجا گذاشته، اصلا منظورش چیه از این که این مثلا ستینگو چیده، این شخصیت ها رو آورده فلان اینا. و بعد کشیده شدم به سمت این که برم بفهمم که اینا یعنی چی. خب بعد آروم آروم فهمیدم که یک آدم‌هایی هستن که میان این کتابا رو میخونن و میگن که اینا یعنی چی، حالا بر حسب اهداف خودشون، چه میتونن معلم باشن، میتونن مثلا نویسنده باشن. اینا چیز جالبی که این وسط فهمیدم و این نکته‌ایه که امروز زیاد باید راجبش حرف بزنیم. چیز جالبی که این وسط فهمیدم اینه که فهمیدم خود اون نویسنده یه جورایی یه کتابایی رو خونده یا یک متنهایی رو خونده، متن بهتره تا کتاب، چون حالا به متن خود جهان هم میرسم، و بعد اینا رو آورده یک تفسیر جدیدی ازش کرده و باهاش یه جهانی ساخته. یعنی این کشف خیلی بزرگی بود. من فهمیدم که مثلا متن رو معنا میکنن، فهمیدم که خب میشه تفسیر کرد به همه اینا. حالا اگر شد میرسیم، اینا مهم نیست. خیلی مهم اینه که من یه کشفی داشتم اون موقع که خیلی برام جالب بود که خود اون نویسنده یه جورایی خواننده است.
من میرفتم میدیدم که مثلا معنای بوفکور چیست مثلا. بعد یه سری متن و کتاب و اینا پیدا می‌کردم که یه نفر اومده بود، یک استاد ادبیاتی، یک منتقد ادبی گفته بود که مثلا معنای بوفکور این است این است این است و توی این توضیح معنا من می‌دیدم هی مدام داره به کتابای دیگه ارجاع میده. یعنی مثلا اینو از اینجا آورده، اینو از مثلا نمیدونم ریلکه گرفته، اینو مثلا خیلی برام جالب بود که و آروم آروم اینو سعی کردم آزمون کنم روی، یعنی آزمایش کنم روی متون دیگه که آیا همه نویسنده ها خودشون خوانندن، یعنی میان یه چیزی رو میخونن، تفسیر میکنن، حالا جدیدش میکنن و به عنوان اثر خودشون ارائه میدن. و تا حدود زیادی سالها درگیر این بودم. حالا یه کتاب‌هایی هم اومد که خیلی به من کمک کرد، مثلا یادم ساختار و تحویل متن بابک احمدی خیلی کمک کرد. یه سری کتاب‌ها حلقه فرهاد پورینا ترجمه می‌کردن، کمک کرد. و دیدم که آره این چیزی نیست که حالا من بهش رسیده باشم، حالا اگرچه من چرخو از اول اختراع کرده بودم، ولی دیدم که آره خیلی‌ها بهش رسیدن، بحث‌های مبسوطی راجبش شده، مثلا ژاک دیریدا خیلی راجب این قضیه بحث کرده و این خیلی برام جالب بود و احساس کردم اگر من واقعا دوست داشته باشم که نویسنده بشم، چون این یه ایده‌ای بود که من همیشه داشتم، حتی مثلا میشه گفت از دوران راهنمایی خیلی دوست داشتم که نویسنده بشم. اگر قراره نویسنده بشم باید خواننده خوبی باشم. این اولین جایی بود که توی ذهن من این جرقه زد که اگر میخوای خوب بنویسی باید خوب بخونی، نه اینکه فقط ازش یاد بگیری، نه اینکه فقط مثلا باز کنی ببینی این تو چی نوشته. مهمتر اینکه اصلا من بعداً باید همینا رو تفسیر بکنم به عنوان کتاب خودم. میدونی؟ و یه نکته جالب اینه که خیلی از نویسنده حالا بستگی به استراتژی‌های مختلف داره، پنهان میکنن اینو. یعنی کتاب رو شما باز میکنید، فکر میکنید که یک رمانه یا رو خلق از عدم کرده تو ذهنش، مثلا یه سری صحنه‌ها و اینا، و پنهان میکنه که اینا رو از کجا آورده. و این خب کار یک منتقد یا یک مفسره که پیدا بکنه اینا رو از کجاها آورده، به هم دیگه جور کرده و یک فضای جدیدی درست کرده. ولی من خیلی برام جالب بود که اینو پنهان هم نکنم. حالا این دیگه خیلی میاد جلوتر، وقتی که تصمیم گرفتم که استراتژی متن‌هام و بعداً استراتژی گفتارم چه شکلی باشه، بعداً تصمیم گرفتم که خب چرا اینو پنهان بکنم. من واقعاً کتابی که می‌نویسم اعلام بکنم که تفسیر یکی یا چند کتاب دیگه است، یا مثلا پادکستی که ارائه میدم اعلام بکنم که مثلا تفسیر یکی یا چند متن دیگه است. و این اولین چیزی بود. یعنی این هنوز اصلا وارد این نشدم که حالا خوندن به چه دردی می‌خوره و اینا. این اولین چیزی بود که منو با خوندن خیلی جدی درگیر کرد که میتونه تمام زندگیت رو تشکیل بده. یعنی نوشتن چیزی نیست غیر از خوب خوندن، غیر از این که تو بتونی قطعات مختلفی از متون مختلف بیاری، با یک سری تکنیک های یک فضای جدید درست کنی و در نهایت یک تفسیر جدید ارائه بدی. و ما متنی نداریم که تفسیر متون پیش از خودش نباشه. حالا این متون میتونه واقعا کتاب ها باشن، میتونه متون مثلا متن تاریخ باشه، متن اتفاقات باشه، متن وقایع باشه، ولی ما فقط با تفسیر در جهان سر و کار داریم. و بعدها که نیچه خوندم این دیگه خیلی برام مسجل شد و جالب شد، چون نیچه هم دقیقاً میگفت نه اینکه نیچه به نظر من رسیده باشه، من رفته بودم به نظر نیچه رسیده بودم که آره این کل جهان تفسیره، ما با چیزی غیر از تفسیر روبرو نیستیم. حالا اگر شد خواستی بیشتر در این مورد صحبت میکنم، ولی من دوست دارم تجربه خودتو هم در این مورد بدونم که چی شد که با خوندن گره خوردی. من خودم خوندن رو اول با شعر شروع کردم، یعنی خوندن به شکل جدی رو با ادبیات عملا منظوم شروع کردم. بعد از اون کم کم گرایش به فلسفه پیدا کردم و خب با شاهنامه هم نه که بگم با شاهنامه حتما به شکل جدی شروع کردم، ولی خیلی طول نکشید که به شاهنامه برسم، چون به ادبیات داستانی علاقه‌مند بودم و این کم کم ذهن منو درگیر کرد. یعنی منو برد توی چالش هایی که این چی داره توی این متن میگه. خب ابتدای شاهنامه رو که میخونی متوجه این موضوع میشی دیگه، که مقدمه شاهنامه رو بخونه متوجه میشه که این شاهنامه اون شاهنامه ابو منصوری است که خب منصور بوده و بعدن فردوسی این رو میگیره منظوم میکنه. البته خب داستانها رو هم گردآوری میکنه، بهش اضافه میکنه. و بعد که وارد این داستانها میشی، وارد این اسطوره ها که میشی، از خوانش سطحی که گذر بکنی، یعنی برسی به اون مرحله که ببینی این پشت این متن چیه، پشت این ابیات چی داره میگذره، چرا
چرا این گونه سروده شده، چرا این داستان این گونه روایت شده، چرا گذشتگانی همچین اسطوره هایی داشتن، چرا اصلا نیاز به اسطوره داشتن، چرا نیاز به این مسائل بوده. کم کم ذهن رو باز میکنه. من اینجوری گره خوردم با خوندن و بعد به فلسفه علاقه پیدا کردم به واسطه این موضوع و در انتها غایتش برای من این شد که من از تفسیر این متن بتونم جهان اطرافم رو درست بخونم و تحلیل بکنم. چون به نظرم بزرگترین کمکی که میتونه تفسیر و تعویل متن به آدم بکنه اینه که آدم تفکر انتقادی پیدا بکنه، حداقل جهانش رو درست ببینه و بخونه. این به من خیلی کمک میکرد و این منو جذب میکنه و اصلا همین باعث میشه که من برم سراغ این که برای بقیه هم بخونم. یعنی بخوام تفسیر خودم رو ارائه بدم از متنی که میخونم و بعد نظر دیگران رو هم بشنوم. چون این موضوعی که گفتیم ما درگیر تفسیریم، بذار اینجا بهش ورود بکنم. چون اگه صرفاً خوانش سطحی نکنیم، هر خواننده‌ای با ذهنیت خودش، پیش‌فرض‌هاش و تجربه زیسته خودش درگیر تفسیر متن میشه. نمیدونم، من حداقل اینجوری فکر میکنم. این باعث میشه که دو نفر از یک متن واحد دو تفسیر متفاوت داشته باشن. نگاهت در این رابطه چیه؟ چون پرداختی به این که ما درگیر تفسیر هستیم دائما و خب این در اسکیل بزرگتر به تفسیر جهان پیرامونمون میرسه دیگه. از نگاهت این تفاوت تفسیرها در افراد تا چه اندازه ناشی از زندگی اجتماعیه، ناشی از پیشینه فردیه، یا اصلا عملاً میشه به یک تفسیر صحیح و یا واحد دست پیدا کرد؟ ببین این خیلی بحث، میدونی دیگه، خیلی بحث گسترده‌ایه و تو منو غافلگیر کردی با این سوال. فکر نمی‌کنم دیگه سوالا اینقدر گسترده و عجیب غریب بشه، بحث‌ها اینقدر عجیب غریب بشه. ببین این هزار جور میشه راجبش حرف زد. من جز اون دسته‌ایم که معتقدم که تفسیر واحد و صحیحی وجود نداره. حالا دلایلش رو میتونم خیلی بسط بدم یا اینا، و معتقدم که فکر یا ساختار فکری واحدی هم وجود نداره. انسان‌ها نظرگاه‌های متفاوت دارن، بسته به تربیتشون، بسته به آموزششون، بسته به جایی که به دنیا میان، زمانی که به دنیا میان و اصلا زمانی که برشون میگذره، خب، و زندگی اجتماعی و هر چیزی. اینها نظرگاهی پیدا میکنن راجع به جهان که با نظرگاه بغل دستیشون، با نظرگاه خواهر یا برادر دوقلوشون هم متفاوته. وقتی میگیم متفاوته، نه اینکه 100% متفاوته، یعنی نظرگاه من با نظرگاه تو متفاوته، ولی اینجوری نیست که ما دیگه مثلا معنای موبایل هم برای ما فرق داشته باشه یا همدیگه رو هم نشناسیم، هر بار که میبینیم انگار مثلا یه چیز جدیدی دیدیم. نه، یک همپوشانی خیلی زیادی هم داره نظرگاه‌های انسان‌ها به واسطه انسان بودنشون، ساختار بدنشون، زندگی اجتماعیشون، همپوشانی هم داره، ولی یک تفاوت‌هایی هم داره. نظرگاه هر کس، دیدگاه هر کس، اون ساختار، اون چارچوبی که اون ذهن اون شخص رو تشکیل میده متفاوته و خب قطعاً این توی تفسیرش از جهان و تفسیرش از کتاب‌ها تأثیر داره. قطعاً تأثیر داره. قطعاً آن چیزی که من از جنایت و مکافات میگیرم با آن چیزی که تو از جنایت و مکافات میگیری متفاوته، اگرچه هم پوشانی هم داره. مثلا دیگه فکر میکنم اینجوری نیست که تو معتقد باشی که راسکولنیکوف بسیار آدم معصوم و مثلا مبادی آدابیه، دیگه اینقدر متفاوت نیست. ولی خب تو ممکنه مثلا معتقد باشی که راسکولنیکوف پارانویا داره، پارانویده. من معتقد باشم نه، مثلا پارانوید نیست، این بیشتر خود بزرگبینه. در این حد میتونه متفاوت باشه نظرگاه ها و میتونه تفاسیر رو متفاوت بکنه. میگم خب این خیلی بحث گسترده‌ایه، ولی من میخوام به یه چیزی اینجا یه لحظه یادم افتاد، خیلی جالبه، میخوام به این اشاره بکنم. ببین یه قابلیتی انسان ها دارن که خیلی دست کم گرفته شده، احساس میکنم الان تازه داره یواش یواش بهش توجه میشه و این قابلیت بسیار قابلیت مهمیه برای اینکه ما اصلا رو کره زمین بتونیم زندگی بکنیم و این زندگی رو ادامه بدیم. این قابلیت رو اصطلاحاً نمیدونم بهش میگن منتالیزیشن، ذهنی سازی، یا بهش مثلا یه نظریه ذهن هم میگن. من یه جایی خوندم، نمیدونم چرا بهش میگن نظریه ذهن، ولی این ذهنی سازی یا منتالیزیشن به نظرم کلمه جالبیه. ما یه قابلیت خیلی عجیب غریب و هولناک داریم که میتونیم ذهن طرف مقابلمون رو بخونیم.
این خیلی چیز عجیبیه که ما میتونیم ذهن طرف مقابلمون رو بخونیم و کسی هم به این توجه نکرده، یعنی در طول تاریخ خیلی کم بهش توجه شده و این لحظه مهم چطور بگم اشتراک و همکاری ما با همه. این اون کلید گم شده‌ایه که ما چطور میتونیم با هم همکاری بکنیم، در حالی که خیلی از حیواناتی که جمع هم هستن نمیتونن با هم همکاری بکنن. خیلی ها معتقد بودن زبانه، خیلی ها معتقد بودن نمیدونم خیلی چیزای اجتماعیه، ولی کسی به این منتالیزیشن توجه نمیکرد، کسی به این ذهنی سازی توجه نمیکرد و خیلی مسئله مهمیه. ببین تو الان اونجا نشستی، من اینجا نشستم، یه مرتبه دست تو برای من اینجوری میکنی، یعنی مثلا میگی که خب من میتونم اینو به چند شکل تفسیر بکنم و اگر شناختی از تو داشته باشم و شناختی از موقعیت داشته باشم احتمالاً تفسیرم تفسیر درستیه. میدونی این ممکنه مثلا به این معنا باشه که آقا بسه یه لحظه، یا ممکنه به این معنا باشه که چه کار خوبی کردی مثلا آفرین، یا ممکنه به این معنا باشه که یک پشه اینجا بود من زدم بره تو کاری نداشته باش. میدونی یه دفعه ما میبینیم، ببین این که میگن منتالیزیشن مثلا برای هوش مصنوعی بسیار کار مشکلی قابل فهمه، یعنی اینکه تو فقط با هوش و با تحلیل جهان نمیتونی یه چیزی رو ذهنی سازی بکنی. من الان به تو میگم که آرش باشه فردا، خب این باشه فردا کاملا برای یک هوش غیر انسانی نانسنسه، بی‌معناست. یعنی چی؟ این دفعه چرا گفت باشه فردا؟ ولی تو میتونی تو یک زمینه قرارش بدی که مثلا آیا مصاحبه باشه فردا، آیا گفتگومون باشه فردا، آیا باشه فردا من فایل رو برات میفرستم، یا هزار چیز دیگه. ما این قابلیت منتالیزیشن رو داریم و میتونیم با هم دیگه همکاری بکنیم، وگرنه برای هر رابطه کوچک، همین رابطه 10 دقیقه‌ای که الان بین من و تو برقرار شده، ما 3 کتاب اطلاعات باید رد و بدل می‌کردیم. جدی باید 3 کتاب، 4 کتاب، 5 کتاب اطلاعات رد و بدل می‌کردیم که بفهمیم چی کار باید بکنیم، ولی ما ذهنی سازی می‌کنیم، خیلی سریع هم ذهنی سازی می‌کنیم. خب این قابلیت مهمیه. خب و توی دنیای واقعی که ما داریم زندگی می‌کنیم بهتره که درست و غلط داشته باشه، یعنی بهتره که با آفرینشگری یا با ابداع همراه نباشه. وقتی که تو یک جمعی نشستیم، تو مثلا به دور از چشم دیگران به من یه اینجوری میکنی، بهتره که من منظور تو رو دقیق همون چیزی که منظور توه بفهمم. میدونی، چون اگر نفهمم ممکنه گند بزنم. مثلا تو من میگی آقا بس کن، ولی من میام با یک ابداعی میگم که آرش اینجا خواست به یاد من بیاره که مثلا بیرون داره بارون میاد و این برف پاک کنه، بعد دوباره حرفمو ادامه بدم، بعد خب گند میزنم، سوتی میدم دیگه. خب هر چقدر که تو دنیای واقعی ما این اولا اینو یادم رفت بگم، یه چیز جالبی همینجوری داره به ذهنم میاد، حالا اگر بی‌نظم هم هست بعدن دیگه با نظمش کن خودت. یه چیزی به ذهنم میاد، این که ببین آره ما قابلیت منتالیزیشن داریم، ولی مسئله اینه که ممکنه این قابلیت منتالیزیشن در همه برابر نباشه. این یک چیزی نیست که به عنوان یک قوای از پیش تعیین شده در همه ما وجود داشته باشه. ما تا حدودی داریم ولی میتونیم قوی ترش بکنیم. همیشه یکی از فواید خوندن کتاب و به خصوص رمان و داستان برای من این بوده که شما یک متن بزرگی جلوته برای تمرین منتالیزیشن، برای اینکه چون نوشتن اصلا این شکلیه دیگه. مثلا میگیم که طرف انگشتر مثلا عقدش اندازش نمیشد. این یعنی چی؟ یعنی که طرف از بعد از عقد چاق شده بود، ولی اونو به ما نمیگه نویسنده و ما یعنی ادبیات کلش یک بستریه برای منتالیزیشن. مثلا چه میدونم زمین شد 6 و آسمان گشت 8، مثلا این چیزی که تو شاهنامه الان به یادم میاد. و خب این کاملا به یک بستر و زمینه‌ای مربوطه که تو بتونی تفسیرش بکنی که این اصلا یعنی چی. این که آسمون 7 طبقه بوده، زمین 7 طبقه بوده، گرد و خاک رفته بالا، هیچ کدوم اینا رو به ما نمیگه. خب و ما یک بستر بزرگ داریم برای تمرین منتالیزیشن و اون خطر دنیای واقع رو هم نداره، حتی نه اینکه خطرش رو نداره، بلکه خوبم هست که ما به شکل متنوعی اینو منتال بکنیم، اینو ذهنی سازی بکنیم. میدونی ما یه متنی داریم، تو این متن مدام میتونیم ذهنی سازی رو تمرین بکنیم و به همین دلیل کسانی که خواننده های خوبی هستن توی دنیای واقع هم آدمای باهوشتری به نظر میرسن. میدونید فارغ از این که آیکیوشون چنده، آدمای باهوشتری به نظر میرسن. چرا؟ چون تو منتالیزیشن ماهرتر شدن، خیلی سریعتر میگیرن این رفتار یعنی چی، اون نشانه یعنی چی، اینکه این لباسو پوشیده داره چی میگه، مثلا اینکه و یه جورایی میتونم بگم که استاد منتالیزیشن در واقع استاد ذهنی سازی شرلوک هولمز دیگه در دنیای ادبیات، که با دیدن چند نشانه میتونست بقیه‌اش رو بخونه.
خب در این مرحله ما میتونیم از کتاب به عنوان تمرینی برای شرلوک هولمز شدن استفاده کنیم و این خیلی چیز جالبیه به نظر من که ما میتونیم مدام ذهنی سازی کنیم و میتونیم ذهنی سازی متنوع و متکثر داشته باشیم. یعنی دیگه اینقدر خطرناک نیست. ببین مثلا برای اینکه ما یه تفسیر متفاوت از یه متن داشته باشیم، اون بیرون گیوتین نذاشتن که اگر مثلا شاهی تفسیر جنایت و مکافات رو این شکلی نفهمین ما بیاریم گیوتین بزنیم. البته در مورد بعضی از کتاب‌ها این صادق بوده در طول تاریخ متاسفانه، ولی در مورد عموم کتاب‌ها ما آزادیم که ذهنی سازی رو تمرین بکنیم و این خودش یک شکلی از تفسیره، خودش یک شکلی از تمرین اینه که ما بتونیم جهان دور و اطرافمون رو هم بخونیم به شکل‌های متفاوت. من یک جور ذهنی سازی میکنم، تو یک جور دیگه ذهنی سازی میکنی و بعد ما میتونیم اینو به اشتراک بذاریم و نظرگاهمون رو گسترش بدیم. چون خودت نویسنده این سوال برام جذاب میشه ازت بپرسم، چون برخی از متفکران هرمنوتیک، گادامر که مطمئنم هایدگر هم فکر میکنم اگر اشتباه نکنم، به این باور بودن که تعامل بین متن و خواننده است عملاً این خواندن. یعنی انگاری متن زنده است، بعد ما گفتگوی درونی هم میکنیم، برای همین به تفسیرش نیاز داریم. شاید برای همینه اون چیزی که ما درک میکنیم یه وقتا چیزی ممکنه فراتر از مقصود خود نویسنده باشه. سوالم ازت اینه که تو این تعامل بین نویسنده، متن و خواننده تو نقش کدومو پررنگ‌تر میدونی؟ یعنی آیا نویسنده پس از نگارش اثرش دیگه جایگاهی در شکل دهی معنا نداره؟ این نقش کدومو این وسط موثرتر میدونی؟ نویسنده، متن یا خواننده؟ منو وارد یه دعواهایی میکنی. یه دعوای خیلی قدیمی تو دنیا. ببین من معتقدم که هر سه این بخش ها توی معناسازی و معنادهی مدام مشارکن، یعنی شرکت دارن. هیچ کدوم شرکتشون از بین نمیره. یعنی اون مطلق مرگ مؤلف رو من نمیتونم بپذیرم. حالا به دلایل خیلی زیادی میتونم راجبش صحبت بکنم که مطلق مرگ مؤلف رو نمیپذیرم و حتی پا رو فراتر میذارم، میگم منظور رولان بارت یا منظور ژاک دیریدا از مرگ مؤلف دقیقاً این نبود که متن کاملاً از سیطره مؤلف خارج میشه. واقعا منظور این نبود، ولی خب حالا ما یه بساطی میتونیم جور کنیم توی یک کانال اینا متن برگ مؤلف رو بخونیم و من تفسیر خودم رو ارائه بدم، اون بمونه. کار دست دادم ها. آره حالا بعد یه عده هم میگن خب زود باش تفسیر کن دیگه، ولی آره فکر بدی هم نیست که یه بار مرگ مؤلف رو دوباره بخونیم، تفسیر کنیم، حتی یه جمع شیم به رأی بذاریم، ولی بماند این. من معتقدم هر سه این بخش ها مدام در فرایند معناسازی شرکت میکنن. یعنی هم آنچه که نویسنده بهش اندیشیده، جمع کرده، شکل فکر نویسنده که وارد متن شده، هم خواننده‌ای که شکل فکر خودش رو میاره و حالا راجع به این توضیح میدم که خواننده چی کار میکنه، هم اون متن که یک بستر و زمینه‌ای که نمیشه اصلا بیخیالش شد، اصلا بحث سر همون متنه. ببین من یعنی اگه بخوام دقیق بگم اینه کدام متن، کدام نویسنده و کدام خواننده. من احساس میکنم هر بار که این سه تا جمع میشن یک ساختاری به وجود میارن که تکینه، که همونجا معنا داره. اینکه یک نویسنده‌ای مثلا کافکا باشه، متنی محاکمه باشه و خواننده‌ای که مثلا خانم ایکس باشه، این یک ماشینیه که به هم دیگه وصل شده و یک معنایی داره تولید میکنه. ما باید بریم در دل این ماشین ببینیم که کدومشون اصل کاریه. ممکنه اون خانم ایکس خیلی منفعل باشه، اینجا خب متن احتمالاً خیلی سیطره معنایی خودش رو میگسترونه. ممکنه اون نویسنده ها رو ما اصلا ندونیم کیه، مثلا اودیسه که ما واقعا نمیدونیم هومر نوشتش یا نه، اگرم بدونیم اصلا نمیدونیم اون هومر کی هست اصلا. یعنی چند نفر بوده، یه نفر بوده. این به نظرم هر بار که این ماشین گانه به هم دیگه وصل میشه یه چیز متفاوتی میشه. ما باید بریم اونجا بسنجیم. من اگر بخوام تجویز کنم، من طرفدار نقش خواننده‌ام. یعنی هر چقدر نقش خواننده پررنگ تر باشه اون ماشین برای من جذاب تره. هر چقدر که خواننده توانایی و ابزار متفاوت داشته باشه و بتونه که متن رو تفسیر بکنه، مال خودش بکنه، چیزهای جدید ازش در بیاره و با ابداع و آفرینش بخونه، این خوانندگی خلاق که الان هم خیلی مد شده ازش حرف میزنن، خیلی چیز جدیه.
جدیه، خیلی چیز جدیه و اینقدر شوخی نیست که حالا میخوان در 10 جلسه به یه عده یاد بدن و اینا. حالا وارد این بحثا نمیشم، ولی خیلی چیز جدیه خوانندگی خلاق و هر چقدر که خواندن خلاق تر باشه من بیشتر حال میکنم، یعنی من بیشتر طرفدار اون ماشینم. ولی این تجویزه، توصیف نیست به یه معنی. ببین خیلی با این ترم روبرو شدیم دیگه از گذشته که خوندن باعث میشه کمتر آدم دچار جهل و حماقت بشه. ولی بیا یکم راجع بهش صحبت بکنیم که این فراینده چه شکلی رخ میده. صرفاً با خوندن اطلاعات جدید به دست میاریم یا شیوه برخورد با اطلاعات هم تغییر میکنه؟ می‌بینید اصل مثلا اینه که به عنوان مثال الان تو عصر شبکه‌های اجتماعی داده ها منتشر واقعا نمیشن، منفجر میشن، چون هر کسی میتونه اطلاعات نادرست رو هم به همون سرعت پخش بکنه. توی همچین فضایی تربیت ذهن انتقادی خیلی مهم میشه و کتابخونی یکی از راه‌های ممکن برای مقاومت در برابر این موج اطلاعات غلط به شمار میاد. از دیدت مهمترین جنبه مطالعه در پیشگیری از سطحی نگری چیه؟ آیا این تغییر در روش تحلیل داده است یا افزایش گستره دانش ایجاد باعثش میشه یا هر جفتش؟ من مجبورم یکم به عقب برگردم و یه چیزی رو توضیح بدم. امیدوارم حوصله مخاطب سر نره، اگرچه فکر نمی‌کنم یعنی چیز حوصله سربری نیست، چیز باحالیه به نظر خودم که حالا علاقه‌مند به کتابم، چیز باحالیه. یک متنی دانته داره و توی این راجع به خوندن صحبت میکنه، راجع به خوندن کتاب صحبت میکنه. بعد میره یک ایده ای رو از یک فیلسوف قبل از خودش میاره، هیوی اهل سن ویکتور. این هیو با هیوم فرق داره ها، مال قرون وسطاست. گفتم باید به عقب برگردم، یعنی 1000 سالی باید به عقب برگردم. این هیو در واقع اومده انواع مختلف خوندن کتاب مقدس توی مثلا قرن فکر میکنم 11 یا 12 توضیح داده که ما 4 شکل مختلف خوندن داریم یا 4 سطح مختلف خوندن داریم و هر کدوم از اینا به کاری میاد و هیو اینا رو توضیح داده. دانته اینا رو گرفته و در واقع دوباره توضیح داده. توضیحش هم خیلی اضافه بر توضیح هیوی سن ویکتوری نیست. خب و من خیلی کوتاه میگم این 4 سطح چه شکلیه. سطح اول که سطح عادیه، یعنی ما میخونیم که بفهمیم تو کتاب چه خبره. یعنی مثلا یه کتاب اونجا افتاده، مثلا چه میدونم بیگانه یا آلبر کامو، ما برمیداریم اول میبینیم که چه اتفاقی توش افتاده دیگه. یه باباییه که مامانش مرده، بعد خب یه کارایی کرده و اینا. این سطح اوله، سطح فهمه و فقط نیازمند اینه که ما زبان اون کتاب رو بلد باشیم، یعنی بلد باشیم که این کتاب چی نوشته و بریم بخونیم توش. سطح دوم سطح تجزیه است، یعنی ما میایم این قطعات مختلف متن رو یا تکنیک های مختلف متن رو یا به قول دبیرستان و دانشگاه آرایه های مختلف متن رو جدا میکنیم و سعی میکنیم بررسی کنیم، متن رو تجزیه میکنیم. این اون چیزیه که معمولاً توی دبیرستان ها و حتی توی دانشگاه ها به ما درس میدن دیگه. یعنی سطح دوم خواندن اون سطح تقریباً آکادمیکیه که ما میشناسیم، که مثلا ما یادمونه شعر میذاشتن جلومون توی راهنمایی و دبیرستان، میگفتن این استعاره است، این مجاز، این تشبیه فلان. متن رو تجزیه میکردن. توی داستان هم همینه، شما عناصر داستان رو میدونی، متن رو تجزیه میکنی، این پلات، این شخصیت پردازیه، از این تکنیک استفاده شده، اینها نمادها و پس این سطح دوم سطح تجزیه است. ما قطعه متن رو متوجه میشیم، قطعه متن رو میفهمیم، یعنی میفهمیم که این گل سرخ اینجا میتونه نماد عشق باشه. اوکی، که البته میونه کلمه در مدارس از اینجا جلوتر به سطح بعدی نمیرفت که اصلا چرا حالا این اینجاست. اصلا در مدارس اصلا من معتقدم خیلی وقتا تو آکادمی هم اصلا، یعنی توی دانشگاه هم خیلی کم به سطح سوم منتقل میشن، معمولا در حد همین سطح دوم میمونن. مثلا من همین چند وقت پیش یک استاد دانشگاهی رو میدیدم، استاد ادبیات بود، استاد ادبیات انگلیسی هم بود. خب بعد داشت راجع به یک سری رمان صحبت میکرد، این قطعاتی از این رمان ها رو تفسیر میکرد و معلوم نبود مثلا کیف توی اون رمان نماد اینه، اینجا مثلا فلش بک میزنه، این معناش اینه. میدونی میخوام بگم دقیقاً حرف درسته. توی راهنمایی دبیرستان تا دیپلم که اصلاً وارد سطح سوم نمیشن و توی دانشگاه هم بسیار بسیار کم ممکنه که وارد سطح سوم بشن.
اما سطح سوم چیه؟ سطح سوم اون سطح ترکیب، ما اینا رو تجزیه کردیم، حالا به یک معنای اینا رو دوباره میایم به همدیگه وصل میکنیم. یعنی در واقع یک پیامی ازش در میاریم، اینکه این نماد اینجاست با اینکه این پیرنگ اینجاست با اینکه این شخصیت اینجاست، کلیتش رو هم چه معنایی به ما میده. خب و این اون درون مایه‌ایه که ما از کتاب میگیریم، این اون پیامیه که ما از کتاب میگیریم. خیلی وقتا دیدیم مثلا در افواه عوام اینو میگن فلسفه این کتاب چیه؟ این اون جهانبینی یا فلسفه‌ایه که ما از این کتاب میگیریم و این سطح سومه. خب و خوانش‌های ماهرانه معمولا تو سطح سوم اتفاق میافتن، مثلا تفسیر فلان کتاب، تفسیر نقد عقل محض کانت، تفسیر مثلا نمیدونم برادران کارامازوف، اینا معمولا تو سطح سوم اتفاق میافتن. یعنی اون مفسر اول میخونه، بعد تجزیه میکنه، بعد اینها رو زید یک سری مفهوم یا یک شبکه مفهومی که قاعدتاً باید به کار زندگی بیاد تفسیر میکنه و میگه که آقا این پیام این کتابه. حالا این پیام میتونه خیلی ساده باشه، مثلا قتل مکن، خیلی میتونه پیچیده باشه، خودش در سطح یک کتاب باشه که ما بنویسیم. خب اینجا اونجاییه که من با پرسش تو یا با مسئله تو درگیر میشم. یعنی اینجا اونجاییه که خب ما میتونیم برای جلوگیری از حماقت، که حالا اگه خواستی میتونم حماقت رو هم کوتاه تعریف بکنم یعنی چی؟ آره حتما چون ممکنه برخورنده باشه. راجع به احمق که صحبت میکنیم بقیه فوش ممکنه ببیننش، در صورتی که خب اینجوری نیست. آره نه احمق اصلا فوش نیست. حالا میتونه به یه معنا فوش هم باشه ولی اصلا فوش نیست، چون انسان کمابیش درگیر حماقت هست. خب و حماقت یعنی چی؟ یعنی این که ما یک سری عقاید داریم که با این عقاید جهان رو میشناسیم. یعنی ما یک مدل ذهنی داریم، این مدل ذهنی جمع شده از یک سری عقایده که ما باهاش جهان رو میشناسیم و حالا این عقاید به ما داده شده. معمولا ما خیلی خیلی کم خودمون رفتیم این عقاید رو به دست آوردیم، انتخاب کردیم، تصمیم گرفتیم و گذاشتیم تو ذهنمون. از اون کمتر خیلی کم پیدا میشه کسی که عقایدش رو خودش آفریده باشه. خیلی کم پیدا میشه، شاید بشه گفت اصلا نیست به یه معنی. ما عقاید رو از جهان اخذ میکنیم، یعنی آموزش میبینیم، فرهنگ داریم، نمیدونم پدر و مادر و نمیدونم فامیل و شهر و جغرافیا و فلان و همه اینا باعث میشه که ما یه سری عقاید رو اخذ بکنیم. حالا این عقاید یه سریش به کارمون میاد، یه سریش هم به کارمون نمیاد و مهم هم نیست، اینا تو ذهن ما میمونه. مثلا چه میدونم این که زمین گرده واقعا به کار خیلیا نمیاد ولی عقیده‌ای که خیلیا دارن، فارغ از اینکه درسته یا غلطه. یا مثلا اینکه آمریکا کشور خوبیه یا بدیه، مثلا آمریکا جنایتکاره یا آمریکا مثلا بهشته. کسی یعنی خیلیا این عقیده رو دارن، همه دارن یعنی این عقیده رو اگه بری نگاه کنی همه یه ورش رو گرفتن ولی معلوم هم نیست به چه دردشون میخوره. یعنی تو ممکنه تا آخر عمر با آمریکا اصلا روبرو نشی، تو تصمیمات اونا هم که دخالت نداری. پس ما یک پک عقایدی داریم که یه مقداریش به کار میاد، یه مقداریش به کار نمیاد. خب نکته اینه که ما به خاطر اقتصاد ذهن، حالا اینا رو خیلی کوتاه میگم، به خاطر اقتصاد ذهن ما نمیریم ببینیم این عقاید دقیقاً از کجا اومده، معناش چیه. ما اینا رو تکرار میکنیم، یعنی خوبه کار میده تکرار میکنیم و خیلی هم بهش فکر نمیکنیم که اینا معناشون چیه، از کجا اومدن، نمیدونم پیامدهاشون چیه و خطر دقیقاً اینجا نهفته است. بسیاری از این عقایدی که ما داریم پیامدها و اصطلاحاً به قول فلسفه تالیهای خطرناکی داره. خب و ما ازش آگاه نیستیم، چون اصلا بهش فکر نمی کنیم، چون اصلا هیچ وقت بهش فکر نکردیم، چون اقتصاد ذهن ما اجازه نمیده هر بار که داریم از یک عقیده استفاده می کنیم بریم خیلی دقیق بسنجیم ببینیم این عقیده از کجا اومده، چه معنایی داره و چه پیامدی داره. میدونی مثلا ما یه عقیده‌ای داریم خیلی هم باهاش کار نمی کنیم، این که فلان قوم مثلا فهمشون از ما کمتره. میدونی این بسیار عقیده خطرناکیه، ولی ما هیچ وقت نمیریم بسنجیم این اصلا از کجا اومده، داره چی کار میکنه، این چرا تو ذهن منه. وقتی هم که به ما میگیم آقا ما که با این کاری نداریم، ما که قدرت دستمون نیست، ما حتی قدرت هم دستمون باشه، من خودم کلی رفیق از قوم ایکس یا از قوم ایگرگ دارم. یه جوکی هست همیشه میگن که توی آلمان هم یهودیای شریف وجود داشتن، یعنی 400-500 نفری از یهودیا دوست هیتلر بودن و گفته بود با اینا کاری نداشته باشین. میدونی ولی این عقیده که یهودیا زندگی ما رو از بین بردن بسیار بسیار عقیده خطرناکی بود و تا مدت زیادی آدم‌هایی که حاملش بودن اصلا نمیدونستن این عقیده خطرناکیه و اصلا تصمیمی هم برای اجراش نداشتن. همینجور معتقد بودن که خب یهودی‌ها آدمای تاجرین، کلاه سرمون میذارن و مثلا اینا اهل انقلابن، اهل شلوغ پلوغن، زندگی ما رو خراب کردن. خب
من به این میگم حماقت. وقتی که شما عقیده‌ای داری که اون عقیده بسیار خطرناکه ولی شما از خطرش خبر نداری، قرار نیست اجراش بکنی. میدونی احمق اون کسیه که این ایده رو فقط حمل میکنه. اگر قرار باشه اجراش بکنی شما دیگه احمق نیستی، شما تبدیل میشی به شرور. اون یه چیز دیگه ایه، یعنی اون یه کاتگوری دیگه ایه که الان واردش نمیشم. ولی احمق اون کسیه که یک ایده خطرناک رو حمل میکنه و این ایده خطرناک رو منتشر میکنه بدون اینکه از خطرش آگاهی داشته باشه. پس اگر ما نگاه کنیم ما کم و بیش همه انسان‌ها گرفتار حماقت هستن. احمق صفت تفضیلیشه، یعنی اونی که بیشتر عقاید خطرناک داره، اونی که عقاید خطرناکش رو بیشتر منتشر میکنه، به اون میگن احمق. مثلا یعنی خطرناکتر در واقع، یا مست‌تر، چون حمق خودش یعنی شراب یا مستی، اون یعنی مست‌تر از ماست دیگه نمیدونه داره چی میگه. چون ما حالا برگردیم به همون 3 تا سطحی که داشتم میگفتم. یکی از راه‌های جلوگیری از حماقت اینه که ما محتوای ذهنمون رو عوض بکنیم. یعنی به جای یک مثلا عقیده‌ای که داریم و به ما گفته میشه که خطرناکه، ما کتابی میخونیم متوجه میشیم این عقاید خطرناکه و خب این عقاید رو جایگزین میکنیم. اینا تو همون سطح سوم اتفاق میفته. یعنی من یک نظر خطرناکی نسبت به چه میدونم مثلا مثلا رابطه زن و مرد دارم. من معتقدم که مرد از زن بالاتره. خب خیلی هم کاری باش ندارم ولی عقیده بسیار خطرناکیه دیگه. یا زن باید در نهایت به حرف مرد گوش بده، زن باید در نهایت تو مشت مرد باشه، مطیع مرد باشه. خب این خیلی به ظاهر هم عقیده عادی میاد، بعدش هم میگن آقا ما کاری با زن نداریم، نمیخوایم که زن رو بزنیم که فلان، ولی عقیده بسیار خطرناکیه. اگر به دست یک شرور بیفته که بخواد اجراش بکنه، عقیده بسیار خطرناکیه و به نظرم استدلال نمیخواد، میتونیم راجبش صحبت کنیم، استدلال نمیخواد که اگر این اتفاق بیفته چه وضعیتی پیش میاد. نه پنجره رو باز کنی میتونی ببینی. دقیقاً. خب حالا یه مسئله اینه که من یه کتاب میخونم و خب حالا به این سادگی هم نیست ها، ولی من دارم ساده میگم که فرایندش چه شکلیه. کتاب میخونم و میبینم که این عقیده اشتباهه. من داشتم اشتباه میکردم راجع به برابری زن و مرد. حالا اون کتاب میتونه یک کتاب علمی باشه، میتونه یک رمان باشه و هر چیز دیگه ای، ولی اگر مثلا یک رمان باشه تو اون سطح 3ی که گفتم اتفاق میفته. یعنی ما متن رو باز میکنیم، متن رو میسنجیم و بعد یک درون مایه‌ای ازش استخراج میکنیم که اون درون مایه مثلا یک درون مایه زن محوریه، یه درون مایه‌ای که معتقد خب زن یعنی میزان حقش با مرد برابره تو دنیا، اصلا معنی نداره، اصلا اینکه یکی زن رو بالاتر از مرد یا پایینتر از مرد قرار داد انحراف بود. اینجا ممکنه عقیده من عوض بشه و من عقیده دیگری بردارم که کمتر خطرناک باشه. این یکی از فایده های سطح سوم اینه که ما میتونیم با دید خودمون بریم کتاب‌هایی رو بخونیم، منتشر بکنیم، خوانششون رو، تفسیرشون رو منتشر بکنیم و سعی کنیم عقاید مردم رو عوض بکنیم. یا ما به عنوان خواننده سعی کنیم کتاب‌های خوبی پیدا بکنیم، روش خوندنشون رو یاد بگیریم، به سطح سوم وارد بشیم، مفاهیمش رو اخذ بکنیم و تبدیل بشیم به انسان‌های بهتری، اصطلاحاً انسان‌های اخلاقی تری. اما دعوا فقط اینجا نیست دارش. دعوا از سطح 4 شروع میشه و به نظرم سطح 4 بسیار بسیار سطح مهمتریه که دانته خیلی کم راجبش توضیح میده، هیو از اون کمتر راجبش توضیح میده. این سطح 4 میدونید چه سطحیه؟ یعنی اگه بخوام خیلی راحت توضیحش بدم، ببین شما یک کتاب مقدس برمیداری میخونی، حالا کتاب مقدس مثلا تورات، انجیل، قرآن فرقی نمیکنه. خب یه بار میخونی که بفهمی توش چی گذشته، 2-3 بار که بخونی احتمالاً آرایه ها و ایناشو میتونی جدا کنی. تازه خیلی هم هستن که برای ما گفتن، مفسر دارن این کتابا که این آرایه هاشه، این فلان اینا. یکم دیگه بخونی پیامش هم درک میکنی. تازه کتاب مقدس خیلی پیامش رو واضح هم سعی میکنه بده، در کنار داستانهاش سعی میکنه پیامهاش رو هم واضح بده که چگونه باید زندگی کرد و فلان و این صحبت ها. سوال پیش میاد خب پس چرا ما بعد از این که فهمیدیم پیام کتاب مقدس چیه و عقایدمون رو بر حسب اون قرار دادیم، دوباره برمی‌داریم کتاب مقدس میخونیم؟ چرا دوباره میخونیم؟ این که ما پیامش رو میدونیم، چرا یه کار تکراری انجام میدیم؟ این اون سطح 4 است که هیو راجبش حرف میزنه. اون سطح چیه؟ انس با کتاب. این کتاب نه تنها محتواش رو به ذهن شما میده، بلکه فرم فکر کردن ذهن شما رو تغییر میده. ببین یه چیز خیلی مهمی اینجا وجود داره. هر متنی
یک شکل فکری داره. هر متنی یه جوری داره فکر میکنه. مهم نیست که به مرگ فکر میکنه یا به عشق فکر میکنه، اون به چی فکر میکنه خیلی مهم نیست، اونو ما میتونیم بعداً حالا تعیین بکنیم، ولی یه جور خاصی داره به مرگ فکر میکنه، یه جور خاصی داره به گناه و عقوبت فکر میکنه. نمونهش که حالا توی سیر کارگاه هستیم و بچه‌ها احتمالاً میدونن. ببین اون جوری که داستایفسکی رو ولش کنین، اون جوری که جنایت و مکافات داره به عقوبت و گناه فکر میکنه، متن محاکمه اصلا اونجوری فکر نمیکنه. یعنی این از یک راهی و با یک فرمی داره میره به اون عقوبت و گناه میرسه، اون از یک راهی و با یک فرم دیگه ای داره میره. این خیلی مسیحی تر طرز فکر متن، فرق داره با طرز فکر خواننده ها، ببخشید با طرز فکر نویسنده. هر متنی خودش یک طرز فکری داره، یعنی اینکه یک چیزهایی چیده شده این به این نتیجه رسیده متن. خب این خیلی مسیحی تره، خیلی تشبیهی تره، تمثیلی تره، خیلی ترسوتره. مثلا من معتقدم که متن جنایت و مکافات بسیار متن ترسویه به یک معنایی. خب ولی اون طرف ما میبینیم یه متنی هست که خیلی سرراست‌تره، خیلی شجاع‌تره، خیلی صریح‌تر به اون مسئله میرسه. هر متنی یه طرز فکری داره و ما اگر خیلی با اون متن مأنوس بشیم، طرز فکر ما، نه فقط محتوای فکر ما، شکل فکر کردن ما شبیه اون متن میشه. یه نمونهش هم اگه بخوایم مثال میزنم، این مفسرای مولانا رو دیدی؟ خیلی با مولانا چیز میشن دیگه، عجین میشن و انس میگیرن. بعد از یه مدت شکل فکرشون تمثیلی میشه، همون شکلی که مثلا مثنوی فکر میکنه. میدونی یعنی هر چی میخوام مثلا بهش میگی آقا آب خوبه یا بده، الان آب بخورم یا نخورم، یه تمثیلی برات میاره که مثلا آب خوبه یا بده. شکل فکر شبیه شکل فکر اون متن شده. مهم نیست که مولانا فکرش تمثیلی بوده یا نه، من دارم راجع به فکر مثنوی معنوی حرف میزنم، فکری که باعث شده مثنوی معنوی ساخته بشه. اون فکر یه فکر تمثیلیه. خب این دقیقاً حالا برمیگرده به مسئلت. ما اگر میخوایم در امان بمونیم از حماقت، خیلی وقتا لازمه که شکل فکرمون رو عوض بکنیم. بعضی از شکل‌های فکر از بعضی‌های دیگه بسیار بسیار پرخطرترن. مثلا شکل فکر دوگماتیک، شکل فکری که مدام با فکت کار میکنه، شکل فکر خرافاتی. اصلا ما یه شکل فکری داریم که قبلا هم راجبش توی همین فیوز من با شما صحبت کردم. شکل فکر خرافاتی، فکری که قشنگ میاد پیرنگ رو حذف میکنه، علت و معلول رو حذف میکنه، از اون ابتدا میرسه به اون نتیجه. اینم شکل فکریه دیگه. خب اینا بعضی از شکل‌های فکر بسیار پرخطرن آرش، بسیار پرخطرن. یعنی ما اگر نگاه بکنیم میبینیم که مثلا تمام حکومت‌های تمامیت‌خواه دنیا کمابیش شکل فکرشون شبیه هم بوده و این باید یه چیزی رو تو ما به وجود بیاره که این شکل فکر نکنه اصلا شکلش خطرناکه. یعنی مهم نیست شما بهترین محتوارم توی این شکل فکر بریزی، آخرش چیزی که خارج میشه چیز خطرناکیه. و من معتقدم یکی از فواید بزرگ خوندن و زیاد خوندن و طولانی خوندن و تفسیر کردن، چون یکی از کارهای مفسر اینه که اصلا در بیاره بگه آقا این متن چگونه فکر میکنه، به این موضوعاتش چگونه فکر میکنه که سطح خیلی عمیقیه. به نظرم یکی از بهترین فوایدش اینه که شاید بتونه شکل فکر یک عده‌ای رو عوض بکنه، تعصبات رو کم بکنه، خرافات رو کم بکنه، نمیدونم عقیده به آنچه که دیدنی نیست رو کمتر بکنه، میدونی عقیده به آنچه که اینقدر تخیلی و خرافاتی کمتر بکنه. حالا وارد این بحثا نشیم، دور میشیم، ولی فکر میکنم این یه پاسخی بود به پرسش تو. امیدوارم که جواب داده باشم. نمیدونم اصلا در رابطه با این موضوعی که گفتی، اگه نحوه مدل فکر تغییر بکنه، عملا میشه فقط از تغییر استفاده نمی کنم، بگم ذهن تربیت یافته بشه تو خوندن کتاب، معمولا نمیتونه پاسخ ساده رو به راحتی بپذیره برای یک پرسش پیچیده. دقیقاً در وهله اول با پیچیدگی های زندگی و شخصیت های داستانی که حتی خونده آشناست، دیگه در ساده ترین سطحش دارم میگم، میدونه که واقعیت چند بعدیه. دیگه شما نمیتونید در مقابل یک پرسش پیچیده یک پاسخ ساده بذاری و او هم به راحتی بپذیره. این همین نگرش یه وقتایی ما رو به سمت پرسش‌های فلسفی عمیق هم میبره. در رابطه با حقیقت سوال براش پیش میاد، در رابطه با معنا براش سوال پیش میاد، در رابطه با آزادی که گفتی سوال براش پیش میاد. بذار اینجا باید پل بزنم اون وقت به فلسفه. آیا میشه ادبیات رو یک مقدمه‌ای برای ورود جدی‌تر به فلسفه دونست؟ چون من مسیری که خودم پیمودم اینجوری بود، یعنی علاقه پیدا کردم. یعنی چطور داستان و رمان میتونه
به خوانندش طرح پرسش‌های هستی شناسانه تحویل بده. ببین من حالا با این صورتبندی حالا میدونم یه صورتبندی فعلا مقدماتیه، ولی باش خیلی موافق نیستم که ادبیات صرفاً مقدمه باشه. ادبیات به نظرم، حالا اگر خیلی من بخوام متعصبانه صحبت بکنم، ادبیات به نظرم بزرگترین دستاورد بشره. یعنی بشر دستاوردی بزرگتر از ادبیات تا حالا نداشته. خب همه تکنولوژیش، به همین دلیل نمیتونم بگم ادبیات صرفاً مقدمه فلسفه است. یعنی فلسفه انگار یه جایی به وجود اومده برای اینکه این ادبیات رو غنی‌تر بکنه. من اینا رو خیلی کلا از هم جدا نمیدونم. من احساس میکنم اینا میرن به هم و برمیگردن. بذار به مثال توضیح بدم. ببین توی همین حالا ذهنم آماده همینه. توی جنایت و مکافات ما یه قاتل داریم. خب خیلی هم تکلیفش معلومه دیگه، طرف ورداشته با تبر یه عده‌ای رو کشته، دیگه از این بدتر هم ممکن نیست. تازه یکی از اونایی هم که کشته اصلا نمیخواسته بکشه، خیلی بنده خدا بیگناه هم بود یارو. آره زده کشته یارو. خب و ما اگه بیرون وایسیم الان مثلا رد بشیم به هر کس، الان تو از کوچه ما هر کس رد میشه، دکتر، مهندس، نمیدونم راننده تاکسی، سوپر، هر چی فرقی نمیکنه، بهش بگیم آقا ما یک بابایی داریم ورداشته با تبر 2 تا پیرزن رو کشته، بسیار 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 بعیده که طرف بگه آقا حرفای اونم بشنویم ببینیم چه اتفاقی براش افتاده. همشون میگن خب مرده‌شورش رو ببرن، یا باید قصاص بشه یا باید کشتش، یا اصلا نمیخوام راجبش صحبت کنم اینا. اگر یک نفر پیدا بشه و بگه که آقا این حرفای اونم بشنویم بد نیست، ببینیم چه اتفاقی افتاده، ما در جا احتمالاً بهش میگیم که تو جنایت و مکافات خوندی یا تو خبر داری از جنایت و مکافات. چرا؟ چون که اصلا ادبیات کارش ایجاد سوال فلسفیه. ببین این سوال که راسکولنیکوف گناهکار یا نه، راسکولنیکوف مجرم یا نه، راسکولنیکوف غیر اخلاقیه یا نه، اینا همه سوالای فلسفیه و توی رمان ما به سوال فلسفی نمیپردازیم، رد میشیم، یعنی نویسنده رد میشه. خب بعد یک شاخه‌ای به وجود میاد از فلسفه که اصلا بیاد همین سوالا رو بررسی بکنه. آقا این سوال از درون ادبیات به وجود اومده، مگر ادبیات چیزی جدای از جهان ماست؟ این هم جزئی از جهان ماست. یعنی ما فقط جهان روزمره رو که نمیخوایم بررسی بکنیم، این جهانها هم زاده تخیلات جمعی بشره و خب به این معنا جزئی از جهان محسوب میشه، خارج از جهان که نیست که. خب و ما اونا رو هم بررسی میکنیم. ادبیات سوال فلسفی به وجود میاره، فلسفه سعی میکنه به اون سوال فلسفی جواب بده، دوباره اون جواب باعث میشه که سوال فلسفی جدیدی از دل ادبیات به وجود بیاد و این رفت و برگشت بین فلسفه و ادبیاتی که ذهن بشر رو تربیت میکنه. من معتقدم، حالا به علم کاری ندارم، علم یک شاخه کاملا جداگانه است، ولی معتقدم برای تربیت ذهن بشر، اینکه هر چیزی رو راحت نپذیره، باور نکنه، خیلی قدرتمند بشه در منتالیزیشن، خیلی قدرتمند بشه در آفرینش، یک چرخه‌ای از ادبیات و فلسفه نیازه. یعنی اینکه ما از ادبیات سوال رو برداریم ببریم فلسفه، از فلسفه جواب رو برگردونیم به ادبیات و سوال جدیدتر بپرسیم و دوباره برگردیم به این. من فکر می‌کنم این دور، این رفت و برگشت میتونه ذهن یک انسان رو از یک موجود بدوی که حالا در حد یک خزنده‌ای میتونه زندگی بکنه، تبدیل بکنه به ذهن دانته، تبدیل بکنه به بزرگترین ذهن‌هایی که زمین به خودش دیده. و این به نظر من رابطه اینه یه جور رابطه رفت و برگشتی، یه جور رابطه دوری، نه صرفاً مقدمه بر اون یا اینا. چون میگم حالا توضیح دادم دیگه، این سوال فراهم میکنه، اون سعی میکنه پاسخ بده و این رفت و برگشت عمیق‌تر میکنه همه چی. بذار پلم بزنیم به وضعیت امروز. ببین میخوام یه استفاده ای هم بکنم ازش. اینکه امروز مخاطب با یه حجم عظیمی از اطلاعات و روایت‌های مختلف روبروه در رابطه با هر موضوعی. این روایتی که بهت میگم از کوچکترین اتفاقات تا تأثیرگذارترین اتفاقات زندگی آدم‌ها رخ میده. یعنی اخبار هم همینه. یعنی یه نفر میخواد واقعا اخبار رو درست بخونه، باید از منتهالای چپ تا منتهالای راست بخونه، بعد اوریج بگیره، وسطش رو پیدا بکنه. یعنی باید بشینه تحلیل بکنه که کی داره چی میگه، دستگاه پروپاگاندای اون کی چی میگه، دستگاه پروپاگاندای این چی میگه، و اینا همه به تحلیل متن بستگی داره. هر رسانه، هر گروهی روایت خودش رو معتبر میدونه. خب خیلی ببین این برام خیلی مهمه پاسخ به این سوال.
چون یکم از مسئله کتاب فراتر میره، به خوانش جهان مربوط میشه و ما اگه قایتشو این بگیریم طرف قرار استفاده که از خوانش متن و تحلیلش میکنه رو در انتها صرف این بکنه که جهانش رو بتونه بهتر و دقیق‌تر بخونه. توی چنین وضعیتی این توانایی تفکر انتقادی و تحلیل متن اهمیت اساسی تری پیدا میکنه که آدما بتونن واقعیت رو از غیر واقعیت تشخیص بدن. با توجه به این تکثر واقعیت ها چه توصیه‌ای داری برای خواننده که بتونه از بین روایات مختلف، حتی برخی اوقات متعارض، یک نگاه منسجم پیدا بکنه؟ خب من عیب نداره به خودم ارجاع بدم دیگه، تبلیغ بکنم برای خودم دیگه. نه تبلیغ کنی، چاره ای نیست. خب من اصلا سعی کردم، یعنی یکی از سوالاتی که باعث شد من کتاب نانوشته رو بنویسم همین بود که توی این عصر بزرگ هجوم متن و طوفان متن ما باید چیکار کنیم. و به اولین نتیجه‌ای که رسیدم که خب داشتم دونکیشوت رو میخوندم دیگه، همون کتابم تفسیر در واقع دونکیشوت بود، به این نتیجه رسیدم که ما اصلا چرا با مسئله باور، چرا با مفهوم باور با متن روبرو میشیم. یعنی معمولاً با متن روبرو میشیم برای اینکه اینو بپذیریم یا نپذیریم، یا باورش بکنیم یا نکنیم. اصلا کاری ندارم به این که بگم آقا باور بکنید یا نکنید، یا با ناباوری. اصلا چرا وارد این بحث میشیم؟ یعنی چرا این شکلی متن رو میبینیم؟ من میفهمم اما برای زندگی انسان نیازه که ما خیلی سریع یه سری اطلاعات رو کسب بکنیم و از این اطلاعات استفاده بکنیم برای اینکه زنده بمونیم. ولی امروز 95% اطلاعاتی که به ما میرسه از این جنس نیست. ما فرصت داریم برای بررسیش. مثلا این که فلان گروه موافق یا مخالف فلان سیستم حکومتی نظریهشون اینه، حالا شما لازم نیست تا همین امشب بپذیریش. مثلا این آقا اون خانوم لازم نیست تا همین، وقت داری، فعلا امشب باهاشون کاری نداری. اگه مثال در رابطه با خودمونه که اصلا واقعیت اینه که نیاز نیست شما بپذیریشون، کارشو میکنه. خب حالا آفرین. آره دقیقاً. خیلی وقتا اصلا مثلا یه بحث مضحکی که راه افتاده بود این چند وقت پیش، این که مثلا چه میدونم آمریکا خوبه یا بده، یا یه بحث مضحک‌تر، نه به جنگ. میدونین آخه مثلا اونا که ننشستن که ای وای مثلا شاهی رو صفحش هشتگ نه به جنگ گذاشت، ما تا الان می‌خواستیم بریم موشک بزنیم دیگه، شاهی گفت نزنیم دیگه. میدونی میخوام چی بگم؟ یه وقتی خیلی مضحک میشه اصلا که آقا اصلا نه به جنگ که به من و تو ربطی نداره، جنگ بخواد در بگیره در میگیره، نخواد در بگیره در نمیگیره. پس ما فرصت داریم برای من یه بار اینم یه بحث خیلی جالبی شد. اون بحثی بود بین آذربایجان و ارمنستان که جنگ شده بود و من دیدم که یه سری از هموطنهای ترک ما، حالا میگن هموطن آذری، مثلا میگن نگین ما ترکیم، آره ترک، یه سری از هموطنهای ترک ما که دوست منم بودن خیلی سریع موضع‌گیری میکردن که آقا این درسته یا نه. بعضیشون معتقد بودن حق با ارمنستانه. اینم خیلی جالب بود و برام جدید بود و من همش یه بحثی باهاشون میکردم که الان موضع‌گیری شما به چه دردی میخوره؟ الان مثلا به سربازهای در جنگ کمک میکنه؟ آیا مثلا ارمنستان موضع شما رو ببینه عقب میکشه یا آذربایجان موضع شما رو ببینه عقب میکشه؟ این یک فرصتی پیش آورده، این واقعه یک فرصتی پیش آورده برای اینکه ما بیایم به این فکر کنیم که مالک زمین کیه. ما اصلا چرا وارد باور میشیم؟ ببین اینا دارن میگن زمین مال ماست، خب اونا هم دارن میگن زمین مال ماست. ما میتونیم حرف اینا رو بپذیریم، حرف اونا رو رد کنیم، با باور با مسئله برخورد کنیم، یا برعکس. ولی اصلا یه لحظه بیایم باور رو بزنیم کنار. آقا ما کاری نداریم که زمین مال کیه، ما اصلا حرف شما رو نمیشنویم، ولی میتونیم به این فکر کنیم اصلا مالکیت زمین یعنی چی؟ یک مردم به چه معنا مالک یک سرزمینن؟ آیا باید درش زندگی کرده باشن، تاریخی داشته باشن درش؟ چقدر تاریخ؟ یعنی مثلا اگر 500 سال باشه مالشونه ولی اگه 100 سال باشه مالشون نیست؟ میدونی من معتقدم که با خیلی از دیتایی که امروز به ما میرسه میشه این بازی رو کرد، فارغ از این که اصلا این اهمیت داره یا نداره، چون به قول تو اصلا 95%ش کار خودشو میکنه، اصلا مهم نیست. ولی ما میتونیم باهاش بازی کنیم، ما میتونیم بگیریمش به جای اینکه باورش کنیم. بعد مثلا چه میدونم یه خبر میاد که مثلا n تن طلا گم شد،
خب الان چیکار کنم؟ یعنی نمیگم این خبر بی ارزشیه ها، ولی میتونه استرس وارد کنه، میتونه به شکل هولناکی منو افسرده کنه، میتونه منو ولی یه لحظه بیایم به این فکر کنیم که اونی که این خبر رو گفته چه مثلا قصدی داشته، یا خود این خبر مثلا اینقدر تندطلا اصلا یعنی چی؟ میدونی ما خیلی میتونیم فکر بکنیم به اون متنی که به ما میرسه، حتی اگه اون متن یه خط باشه، که این کلمش چرا اینجا گذاشته شده، اون چرا، این چه ربطی داره، این چه ربطی به کلیت این سیاست یا به کلیت این اقتصاد یا به کلیت این زندگی داره. و بعد توی این تحلیلی که ما داریم میکنیم اتفاقا چیزهای جالبی برای ما آشکار میشه که کی داره نزدیکتر به واقعیت حرف میزنه، کی اشتباه داره حرف میزنه، کی سعی کرده احساسات منو تحت تاثیر قرار بده. و میگم تمام این ابزار و وسایل رو اگر ما در اختیار داشته باشیم خیلی راحت تر میتونیم زندگی بکنیم، کمتر دچار استرس میشیم، کمتر کلک میخوریم، کمتر دچار پروپاگاندا میشیم، چون دقیقاً پروپاگاندا کارش همینه. یکی از فواید بزرگ خوندن مبارزه با پروپاگانداست، چون پروپاگاندا میاد حسو با یک سری دروغ و راست قاطی میکنه، یک متن رو به ما میده. به چه هدف؟ به هدف این که باورش کنیم. ولی ما چی کار باید بکنیم؟ ما اصلا نباید با باور روبرو بشیم. من خیلی وقت اصلا عادت کردم با هر متن این شکلی روبرو میشم که این متن چطور ساخته شده. این متن مثلا چه میخواد یه جمله باشه، چه میخواد 300 صفحه باشه، این چطور ساخته شده؟ یعنی نویسنده‌اش یا نویسنده‌هاش یا گوینده‌اش نشسته چی کار کرده این متن رو ساخته. ممکنه وقت تلف کردن به نظر برسه، ولی نمیدونید چقدر از همین فکر اتفاقات مختلف از متن در میاد که اینجاش احساسیه، اینجاش بیخودی احساسیه، این داره دروغ میگه اینجاش، و این متن خودش رو برای تو باز میکنه، متن خودش رو برای تو میشکافه اگر این شکلی. ولی اگر بخوای بپذیریش، آقا مثلا فلان گروه بیانیه داده، من این بیانیه رو میپذیرم، این داره حرف خوبی میزنه، فردا فلانی بیانیه میده، اینو منم میپذیرم، چیکار داری میکنی؟ به چه دردت میخوره حالا؟ میدونی؟ و من یکی از توصیه هام اینه که ما به 95% اطلاعاتی که بهمون میرسه احتیاج نداریم، و اگر دوست دارید که این اطلاعات رو کسب بکنید، من توصیه‌ام اینه که باش بازی بکنید. به جای این که برید با خودتون بگید که من اینو باور بکنم یا نکنم، یا بپذیرم یا نپذیرم، این سوالو بپرسین که این متن چطوری ساخته شده، این متن تکنیکاش چیه، چه جوری ساخته شده، کی پشت این نشسته، کی داره به چی فکر میکنه که این حرفا رو داره میزنه. من فکر میکنم این بازی خیلی بهتریه که میشه با این طوفان اطلاعات کرد تا پذیرش یا عدم پذیرش. گفتی بازی بکنیم، بذار یکم بازی کنیم. یه وقتایی گفته میشه که خوندن به گسترش آگاهی می انجامه دیگه قاعدتا، ولی از یه سمت دیگه ای ممکنه ما رو ببره تو توهم دانایی، یا ما بیفتیم تو دام اطلاعات گزینشی. سوالم اینه که چطور مطمئن بشیم که خوندنمون واقعاً داره منجر میشه و ختم میشه به تفکر انتقادی و آگاهی، یا اینکه صرفاً در انباشتن اطلاعات سطحی یا تأیید پیش‌داوری‌های شخصی خودمون گرفتار شدیم. چرا این مثال رو میزنم؟ چند وقت پیش تحقیقی شده بود، تحقیق روانشناسی بود، اتفاقاً خیلی جالب بود برای من. آدم‌های تحصیل کرده در تفکر دوگم خودشون مصرتر هستن از آدم‌های بی‌سواد، چون به واسطه همین قوای تحلیلی خیلی بهتر میتونن استدلال بکنن. یعنی من اگر یک آدم دوگمی با یک ایدئولوژی باشم ولی آدم باهوش و تحصیل کرده ای هم باشم، احتمال این که نظرم رو عوض بکنم خیلی به شدت کمتر از اینه که یک آدم بی سواد مثلا نگاه من یا اون درگیر اون نوع از دوگماتیزم باشه. اینو چی کارش بکنیم؟ یه راه کوتاه بدم، یعنی حالا که دیگه بحث این شکلی شده، منم پرروبازی در بیارم، راههای کوتاه تجویزی بدم. هر چقدر که عدم قطعیت، هر چقدر که احتمال توی فکر ما بیشتر باشه، ما میتونیم مطمئن‌تر باشیم که داریم درست پیش میریم. هر چقدر که این بیشتر باشه، و واقعا میشه گاهی وقتا عددی حسابش کرده، یعنی کمیتش منظورمه، یعنی اینکه شما وقتی دارید یک متنی رو میخونید احساس کنید که چقدر با احتمال سر و کار دارید، چقدر با قطعیت سر و کار دارید. و به نظر من هر انسانی باید هر روز که حالا خیلی دیگه اغراقه، هر چند مدت یه بار تمام عقاید اصلی خودش رو چک بکنه، آزمون بکنه، برای اینکه توش ببینه که چقدر احتمال پیدا میکنه و چقدر قطعیت.
و هر چقدر که طرف قطعیت باشه ما میتونیم مثلا تقریبا مطمئن باشیم که در خطر توهم قرار داریم. مثلا من دیدم، ببینین یه بابایی یه کتابی رو میخونه و معتقده که این کاملا اینیه که من میگم، یعنی معناش اینیه که من میگم، هیچ مثلا امکان دیگه‌ای وجود نداره. خب این در کل کتاب داره قطعیت رو استفاده میکنه. یه نمونه خیلی جالبش رو بهتون بگم، حالا در مورد کتابم هم حرف زدم. نمونه بارزش دونکیشوته. دونکیشوت اصلا وای نمیسته ببینه کتاب معنیش چیه، یعنی اصلا از سطح اول به سطح دوم منتقل نمیشه. یعنی کتاب رو باز میکنه، بعد میبینه که این پهلوانه رفت فلانی رو کش، معتقد این کتاب خود جهان رو داره بازنمایی میکنه، یعنی این یک تمثیلی از خود جهان. بعد شمشیرش رو برمیداره میره بیرون همون کارو انجام بده. میدونی این دیگه نهایت اون توهم دوگماتیکیه که یک انسان میتونه داشته باشه، حتی به قول تو تحصیل کرده. ببین خیلی دونکیشوت به نظرم مثال خوبیه. دونکیشوت آدم بی سوادی نیست، بسیار کتاب خونده، ولی این نکتهش اینه که شکل فکر خطرناکیه. چرا؟ چون بین کتاب و جهان هیچ فرقی نمیذاره، یا نه خطرناکتر، چون براش متن یک معنا داره ولا غیر. و ما اینو تو خیلی از دگم‌های دیگه هم می‌بینیم که متن براشون یک معنا داره ولا غیر، و معنای بعدی بدعت محسوب میشه، معنای بعدی در واقع خیانت محسوب میشه. این به نظرم نکته مهمیه که ما چگونه با متن برخورد میکنیم، با قطعیت یا با احتمال. و این به وضعیت امروز ما هم برمیگرده ها آرش، یعنی اصلا از بحث خوندن متن فراتر میره. وضعیت امروز رو نگاه کن، یه عده‌ای، یعنی گروه‌های مختلف، حالا من به گروه پوزیشن هیچ کاری ندارم، گروه حاکم هیچ کاری ندارم، نه اینکه هیچ کاری ندارم، اونا تکلیفشون مشخصه. گروه‌های اپوزیشن، گروه‌های مخالف رو نگاه کن چه شکلیه. هر کدومشون یه سری مقدسات دارن که نمیشه راجبش حرف زد. هر کدومشون، یعنی مثلا میگی آقا مثلا مالکیت خصوصی، مثلا میگن که خفه شو تو مثلا دزدی و میخوای فلان کنی. به این یکی‌ها میگی آقا سرمایه داری ممکنه خیلی چیز بدی هم نباشه، نگاه کن سگ سرمایه داری مثلا این پس فطرت فاشیست و مثلا فلان. به این یکی‌ها میگی آقا حالا خود مثلا اون شخص میگه که من نمیخوام شاه بشم مثلا، ولی اینا میگن که مثلا مرحوم غلط کرد. آره این همون جریان لطیفه که آره مثلا مرحوم گفته سیاه نپوشین، بعد این عزادارا میگن مرحوم غلط کرد، ما به احترامش سیاه میپوشیم. میدونی هر قسمتی اومده یه قسمتی رو، یه بخشی از فکرش رو مقدس کرده و اینو اصلا قابل مذاکره نمیدونه، اصلا نمیشه گفتگو کرد، در حالی که ما حرفمون اینه که راجع به همه چیز باید گفتگو کرد، راجع به همه چیز. هیچ چیزی وجود نداره که نشه راجبش گفتگو کرد. میدونین؟ و این از همون دگمه میاد، این از همون توهمه میاد که حقیقت نزد منه و من میدونم که جهان چه شکلیه. میدونین؟ و این اتفاقا در این روزگار ما خیلی نیاز داریم به این مهارت خوندن، بسیار نیاز داریم که وقتی با این گروه‌های مختلف روبرو میشیم، وقتی با عقاید مختلف روبرو میشیم و امروز با این دموکراتیزه شدن بیان عقاید توی شبکه‌های اجتماعی ما خیلی بیشتر از مثلا 10 15 20 سال قبل با عقاید روبرویم. اون موقع یه کسای تریبون داشتن عقایدشون رو میگفتن، الان همه دارن عقایدشون رو میگن. ما باید این مهارت‌های خوندن رو اصلا یه جورایی ملکه ذهن بکنیم و هر چقدر که این مهارت‌ها بالاتر باشه، اینکه جنبه‌های مختلف رو ببینیم، اینکه معناهای مختلف رو درک بکنیم، اینکه توانایی تکنیکی باز کردن متن رو داشته باشیم، اینکه بتونیم احساسات رو از استدلال‌ها جدا بکنیم، اینا به ما اتفاقا قدرت میده که کمتر تو دامه یه همچین مقدس سازی هایی بیفتیم که یه وقت فردا زبونم لال بعد از این مقدس سازی گیر اون مقدس سازی نیفتیم. حالا هر کدومشون میتونه باشه، فرقی نمیکنه خیلی. و به نظرم یکی از چیزایی که میتونه جلوی این قضیه رو بگیره اینه که ما بلد باشیم هر چیزی رو که، هر متنی رو که داره یک چیزی رو مقدس میکنه باز کنیم، از زوایای مختلف بهش نگاه کنیم، معناهای مختلفی براش در نظر بگیریم. اینجا یه چالش دیگه هم به وجود میاد پس. چون ببین ما قبول داریم اینو که تو فرایند خوندن از دریچه ذهنیت و پیشفرض خودمون میریم سراغ متون و امکان داره تفسیرهای متفاوتی بکنیم. خب یا حتی نیاز باشه که تفسیرهای متفاوتی بکنیم. وقتی خواننده از متن یه تفسیری میکنه که شاید نویسنده یا حتی متن از این تفسیر به کلی فاصله داشته باشه،
آیا حق داره این تفسیرش رو حقیقت متن بدونه؟ منظورم اینه که چطور بین آزادی در تأویل و تعریف متن مرز قرار بدیم. ببین اگه بخوام بگم اینم مثل همون چند پرسش قبل یه جورایی شاید تکی تکی موردی باید فهمیده بشه. میدونی بعضی از متون هستن که خیلی این که ازشون دور بشی سخته، یعنی خیلی منظورشون رو سعی کردن خیلی واضح بیان بکنن و لنگرها درون متن بسیار زیاده، خیلی فرم صحبت کردن تو بعضی از متوناره دیگه. آره، یا حتی متنای علمی. ببین ما خیلی متنای علمی تفسیر دور از متنای علمی بسیار سخته، یعنی که مثلا ما فیزیک کوانتوم، و البته یه عده هستن اینجا این کارا رو میکنن، مثلا فیزیک کوانتوم رو با عرفان مثلا تفسیر میکنن و اینا. هر قسمتی که علی اسم فیزیک کوانتوم میاد یعنی تن من بدتر از ماکس پلانک تو گور میلرزه. اصلا تو حرف کوانتوم رو نزن، یعنی یه تفاسیر و یه جوری کوانتوم رو مثلا یه نفری که داره مثلا کاسه تبتی میفروشه تفسیر میکنه که من اصلا شگفت زده میشم که اصلا اینا چه ارتباطی به هم داره. خب و از اونم میکنن، خلاصه از متن علمی هم میشه همچین تفسیری کرد. پس حتی با علم هم میشه این تفسیر رو کرد. ببین مسئله اینه که ما یا باید تکلیفمون رو این وسط مشخص بکنیم، یا به حقیقت متن اعتقاد داریم یا نداریم. و اگر به حقیقت متن اعتقاد داریم اصلا نباید راه تفسیر رو بریم. یعنی به نظر من این اشعریون توی سنت ما عاقل‌تر بودن از معتزله، اگرچه معتزله همیشه در واقع نماینده عقل بودن و اینا، ولی اشعریون عاقل‌تر بودن. اگر ما به حقیقت متن اعتقاد داریم اون حقیقت فقط در ظاهر متنه، هیچ کس حق تفسیر نداره. میدونی این ظاهریون این شکلی چیز میکردن دیگه، این اشعریون اینا که آقا اصلا متن همینه که میگه، یعنی اگه میگه که برو خودتو از بالا پشت اون بنداز پایین، برو خودتو از بالا پشت اون بنداز پایین. من معنای تفسیری داره نه معنای استعاری داره نه فلان. اگر ما به حقیقت متن اعتقاد داشته باشیم، حقیقت آن چیزی است که ظاهر متن میگوید ولا غیر. نتیجتاً مثلا چه میدونم هیچ رمانی معنای خاصی نداره، رمان یک امر سرگرمیه، ما میخونیم سرگرمی تموم شد رفت پیکارش، هیچ چیز بیشتری نداره. اگر قائل به تفسیر باشیم، اگر معتقد باشیم نه متن آن چیزی رو داره که من میگم، دیگه مسئله اینه که نمیتونیم راجع به این صحبت کنیم که حقیقتی در متن وجود داره. تو خودت داری حقیقت رو نقض میکنی، با تفسیر متن داری حقیقت رو نقض میکنی. پس معنی نداره بگیم هم من به حقیقت متن اعتقاد دارم هم دارم متن رو به شکل خاصی تفسیر میکنم. این دوتا با هم دیگه فرق داره. یکم شخصیش هم بکنیم شاید جذابتر بشه. از تجربیات خودت میخوام بپرسم، تا حالا شده یه کتاب بخونی حس کنی دیدگاهت به زندگی برای همیشه عوض شده؟ یا حداقل تو اون مقطع احساس بکنی یه تغییر دیدگاه اساسی پیدا کردی؟ اگه شده کدوم کتاب بوده؟ خود چنین گفت زرتشت اولین باری که داشتم میخوندمش یه چیزی حدود 20 سالم بود. آره دقیقاً 20 سالم بود و دقیقاً زمان خوندن کتاب، یعنی تقریباً به بندهای مثلا 30 و خورده‌ای رسیده بودم. حالا اگه بخوام بشمرم، حالا هر کدومشون اسم داره، و یه لحظه احساس کردم همه چیز تغییر کرد. واقعاً یه لحظه احساس کردم همه چیز تغییر کرد. خیلی سخته گفتنش که چطور ممکنه با یک کتاب و اصلا وسط یک کتاب تا تهش هم نرفتی همه چیز تغییر کنه، ولی یه بار با اون این حس رو داشتم. یه بار اولین باری که اودیسه رو خوندم و جالبه که اصلا بعدن تفسیری که از اودیسه داشتم اصلا این تغییر این نبود. اودیسه رو خوندم، تغییر این بود که چقدر داستان چیز جالبیه. یعنی من فکر میکردم که داستان خیلی چیز مهمی نیست، من بیشتر علاقه‌مند بودم به متون نظری و فلان و این صحبت ها و حتی شعر، اینا رو خیلی بیشتر دوست داشتم و اودیسه این تاثیر رو من داشت که داستان چه چیز جالبیه. این که حالا بعدها رو من تاثیر گذاشت که خود شخصیت اولیس چه شخصیت جالبیه و اینا، این مال بعد بود، ولی اون تأثیر لحظه‌ای که میگی کمدی الهی، دقیقاً این تأثیر رو من داشت. یعنی زمان خواندن دوزخ احساس کردم واقعاً یه سری از بنیانام داره تغییر میکنه. کتاب‌هایی که منو تغییر داده زیاده، میتونیم حالا بعداً بیشتر راجع بهش حرف بزنیم، ولی زیاده، یعنی از این 2-3 تا بیشتره و تقریباً همیناییه که تصمیم گرفتم بخونمش برای مخاطبم. یعنی همیناییه که تصمیم گرفتم که حالا چه تو کانال چه توی کتاب‌هایی که دارم می‌نویسم تفسیرشون بکنم. تقریبا همینا. به خاطر اون تأثیر عمیقی که گذاشته بوده احتمالاً اتفاق افتاده. اگه قرار باشه که
حبس ابد داشته باشی تو انفرادی. البته امیدوارم کاری نکنی که همچین فرض کنیم میری توی جزیره متروکی، بذار از این عبارت استفاده بکنم، حق داری فقط یک کتاب همراهت ببری. انتخاب چیه و چرا؟ قطعا میتونی مطمئن باشی که من 20 سال 25 سال دارم به این سوال فکر میکنم، چون هر کسی که اهل کتابه فوری این سوال رو ازش میپرسن و هی بهش فکر میکنه و تقریبا میتونی مطمئن باشی که 20-25 ساله به جواب درستی نرسیدم. یعنی هر بار یه چیزی. ولی الان اگر بخوام بهت بگم، به یه دلیل خاصی مسخ‌های اوید یا دگردیسی‌های اوید. چرا؟ چون خیلی داستان توش زیاده، یعنی داستان‌های کوتاه پشت سر هم دایره المعارفی در مورد یونان باستان و فکر میکنم که اون چند سالی که زندم رو جواب میده که هی برگردم بهش، هی دوباره بخونمش، هی مثلا از این داستان به اون داستان برم، داستان‌ها رو بردارم ترتیباشو عوض بکنم، قراره حوصله‌ام سر نره دیگه. یعنی از یه جایی به بعدی که خوندم و حفظ شدم و اینا، بعد این داستان‌ها رو بردارم ترتیباشو عوض کنم، تاریخشو عوض کنم، همینجوری خودمو سرگرم کنم. احساس میکنم کتابیه که میتونه یه 20 سالی منو سرگرم کنه. مسخ‌های اوید این الان به ذهنم میرسه. اگه بعد 20 سال هنوز به نتیجه نرسیدی که چه کتابی میخوای انتخاب کنی، میتونم کمکت کنم و میتونم یه چیزی بپرسم که پاسخشو یه چیزی بدی که همین فردا مجبور باشی اون کتابو انتخاب کنی با خودت ببری انفرادی. اگه میخوای میتونم این کمک کنم. یک شعر معروفی هست که میگه ما را ز سر بریده میترسانی. اگه قرار بود جای یکی از شخصیت این داستان‌هایی که میخونی و خوندی باشی، کدوم رو انتخاب میکنی؟ تو موقعیت اون آدم باشم یا خصایص اون؟ نه، اون روایت رو تجربه کنی، تو موقعیتش باشی. اصلا من خودم سوال احمقانه‌ای پرسیدم، یعنی در هر دو حالتش اولیس، یعنی همین که اون روایت رو تجربه کنم، هم خصایص اون آدم رو داشته باشم، در هر دو حالت اولیس برای من شخصیت بسیار مهمیه. یعنی فکر میکنم که آره اونو میخواستم تجربه کنم. اگرچه خب یه سری داستان ها هست جهانشون تجربه کردنش خیلی حال میده ها، ولی در نهایت میتونم بگم اولیس یه نفر. آرش، به این سوالایی که خودت میپرسی خودت هم جواب بده. من برام جالبه که تو اگر توی یک انفرادی یا حالا بیاد چیزش کنیم یه مقدار مثلا تعدیلش کنیم، در یک جزیره گیر بیفتی که دیگه نتونی بیای بیرون، همون انفرادیه دیگه، چه کتابی با خودت میبریم؟ من حتما شاهنامه با خودم میبرم. شاهنامه همون خصلت رو داره ها. شاهنامه همون خصلت شبیه دگردیسی ها رو داره، مجموعه ای از داستان ها که میشه به شکل‌های مختلف به هم وصلش کرد و باهاش بازی کرد و اینا. آره موافقم. شاهنامه رو بارها و بارها و بارها و بارها میتونی بخونی، میتونی داستان ها رو عقب جلو بکنی. بعد بازی که من با شاهنامه میکنم اینه که خب میدونی روایت های تاریخی متعددیه دیگه، روایت های اسطوره‌ای و تاریخی متعددیه. برخی اوقات یه کاراکتر رو از یه جا برمیدارم میذارم یه جا دیگه و رفتار اون کاراکتر رو توی این موقعیت تصور میکنم و این به من یک پازلی به من میده که من تا ابدالآباد میتونم همراه خودم داشته باشم و به این کاراکترها توی موقعیت های متفاوتی فکر بکنم. دومی چی اگر بخوای خودتو قرار بدی جای شخصیت؟ شاید شرلوک هولمز دوست داشتم جای اون باشم. شاید این به خاطر اینه که خیلی علاقه دارم اونقدر هوش داشته باشم قاعدتا. البته که بغل دستش آدم اونقدری باهوش بود که بغل دستش آدم باهوش احمق مینمود، ولی اون مدلی که نتیجه گیری میکرد و اون مدلی که تحلیل میکرد و خیلی دوست داشتم. حالا یه چیزی جالبی، حالا یه بحثی جالبی نمیخوام راه بندازم، یه بحثی همینجوری به نظرم رسید که شرلوک هولمز خواننده بهتریه یا جیم موریارتی؟ این بحث جالبیه که شاید اصلا آدم مخاطبای کانالت، مخاطبای یوتیوب بتونن خودشون هم بهش فکر کنن. ببین شرلوک هولمز خیلی نشانه ها رو سریع میدید، خیلی منتالیزیشن قدرتمندی داشت و میخوند و پشت ماجراها رو میفهمید. جیم موریارتی چه شکلی بود؟ میومد اصلا کاری نداشت حالا نشانه ها چقدر با هم دیگه معنا دارن، میومد نشانه ها رو به هم دیگه وصل میکرد و یک چیز خرابکارانه ابداع میکرد، میآفرید. یعنی در واقع مسئله رو جیم موریارتی طرح میکرد و شرلوک هولمز حل میکرد و این میتونه سوال جالبی باشه. حالا من نمیدونم مثلا این رسم هست توی کانال تو که مثلا دوستان بیان کامنت بذارن جواب بدن یا نمیدونم مثلا میخوای راجبش بحث کنیم یا نه، ولی
کدومشون خواننده جذابتریه؟ نه اصلا خواننده بهتر، جیم موریارتی یا شرلوک هولمز؟ یعنی اونی که ابداع میکنه، میآفرینه، ولی در عین حال داره یک چیزی رو خراب میکنه، ولی یا اونی که داره کشف میکنه، حل میکنه، یه جور کشف رمزی داره انجام میده، ولی خب در عین حال داره نجات میده. این تفاوت جالبیه بین موریارتی و هولمز، نه هولمز و واتسون. آخه هر دوشون آخه نابغه بودن. هولمز آره توی حل معما و استنتاج خیلی خوب بود، موریارتی تو برنامه ریزی و سازماندهی جرایم خیلی خوب بود. یعنی میدونی این تو خوندن چه شکلی میشه؟ بعضیا هستن که خوانششون خوانش حل کننده است، یعنی رمزگشایی میکنن، شرح میدن، شرح به همون معنای شکافتن، و تو بعد از این که خوانش و اینا رو میشنوی احساس میکنی متن جلوی تو داره نور زیادی ازش در میاد و یه چیزایی روشن میشه. بعضیا هستن که خوانششون اتفاقا بیشتر سوال ایجاد میکنه، خیلی جالبه، خیلی قطعات متن رو میبینن، ولی یه جوری متن رو به هم دیگه میچسبونن، تو تازه با خودت میگی که چی شد، من دوباره باید برم اینو حل کنم. این یارو خوانش این یارو متن رو ساده تر که نکرد، هیچ پیچیده تر هم کرد. و ما میدونیم، چه من چه تو که کارمون خوندنه، میدونیم هر دوی این شیوه های خوندن برای کتاب خوندن ضروریه، هر دوش لازمه. بعضی وقتا لازمه که ما متن رو باز کنیم، بعضی وقتا لازمه که ما متن رو خیلی اصلا پیچیده تر کنیم، اصلا تو ذهن مخاطب یه جورایی براش معماهای بیشتری درست بکنیم. و این برای من همیشه دوگانه هولمز موریارتی رو یادآوری کرده و هیچ وقت نتونستم بفهمم کدومشون خواننده جذابتریه. خودم شخصا بخوام نظر بدم موریارتی، ولی خب هولمز هم جذابیت‌های خودش رو داره. سایش سنگینی میکنه روی تمام داستان‌های شرلوک هولمز. واقعیت اینو کتمان نمیتونیم بکنیم. آره، ولی هولمز هم جذابیت‌های خودش رو داره و خیلی خیلی جذابه. تا حالا شده پایان کتابو دوست نداشته باشی، دلت بخواد یه پایان جدید براش درست کنی؟ آخه زیادن، من این کارو زیاد انجام میدم. یعنی شاید خیلی عجیب غریب باشه، ولی من مثلا ببین، وقتی که داشتم البته من همیشه تمرین میکنم برای نوشتن، وقتی داشتم تمرین میکردم برای نوشتن خیلی این کارو میکردم. یعنی رمانی که میخوندم، مثلا داشتم برای پایان تمرین میکردم، پایان بندی، سعی میکردم که ببینم چه پایانهای دیگه‌ای ممکنه برای این رمان و می نوشتمشون اینا رو برای اینکه تمرین بکنم. بعضیاشون به نظرم جالب می اومد، یعنی بعضیاشون مثلا یه جاهایی احساس می‌کردم این اگر این پایانو داشت به نظر من مثلا بهتر بود حالا، ولی نمیدونم واقعا الان یادم نیست که چه پایانی مثلا. وقتی کتاب جدید شروع میکنی انتظار داری چه تغییری تو نگاهت به دنیا ایجاد بکنه؟ یعنی بهتر بگم کتاب‌هایی که میخونی رو چجوری انتخاب میکنی؟ بر چه اساسی انتخاب میکنی؟ خب ببین، خیلی این سوال سختیه، برای اینکه من شغلم اینه، یعنی همه زندگیم اینه. یعنی من دیگه خیلی وقت، اتفاقا داشتم اون روز به یکی از دوستان به مسخره بازی میگفتم که من 10-15 سال کتاب نخوندم، میدونی، و خیلی خنده‌دار شاید به نظر بیاد چون من هر روز دارم کتاب میخونم، ولی اون مدل کتابخوانی، این که تو میری یه کتاب انتخاب میکنی، میشینی میخونی، احساس میکنی، همون اتفاقی که گفتم با چنین گفت زرتشت برای من افتاد. کتاب رو انتخاب کردم، خوندم، احساس کردم داره تغییرم میده، بالا پایینم کرد، نمیذاش بخوابم. مثلا قصر کافکا برام این شکلی بود، الان یادم اومد که اصلا خوابمو به هم ریخته بود. خب تقریبا میشه گفت 10-15 سال من این شکلی کتاب نخوندم. کتاب‌ها رو چطور انتخاب میکنم؟ به شغلم مربوطه، یعنی دارم روی چیزی کار میکنم، بعد خب این کتاب این اطلاعات توشه، باید برم بیارم، بعد اینو بخونم، بعد اینو قراره تفسیر بکنم، کارگاه اونو قراره بذارم، فلانجا سخنرانی دارم راجع به این قضیه، این کتاب‌ها برای نوشتنم لازمه و همیشه این شکلی بوده. یعنی خیلی وقت آرش باور کن یادم نمیاد آخرین باری که فراغت داشته باشم بگم این کتابو انتخاب بکنم بخونم ببینم توش چی نوشته، اصلا یادم نمیاد. به همین دلیل من مورد خوبی برای پاسخ دادن به این سوال نیستم که کتاباتو چطوری انتخاب میکنی. کتابامو روند کاریم داره انتخاب میکنه و خیلی وقتا جبر توشه، خیلی وقتا فلان کتابو نمیخوام بخونم، ولی قدیم احساس میکنم بیش از هر چیز ارجاعات کتابهای دیگه برام مهم بود. یعنی مثلا میدیدم که حالا چیزی مشخصی که یادم میاد، میدیدم که خیلیا مثلا تو کتابهایی که راجع به ایران باستان نوشتن هی مدام میگفتن یشت‌ها ابراهیم پورداوود،
یشت‌ها، ابراهیم پورداوود. خیلی برام جالب میشد اون کتابو بخونم و ارجاع کتاب‌های دیگه به یک کتاب میتونه مجابم بکنه که اون کتاب‌ها رو بخونم، اون کتاب رو بخونم. ولی میگم 10-15 سال این کارو نکردم، ننشستم کتاب بخونم. در واقع من آدم کتابخوانی محسوب نمیشم. اگه قرار بود یه شخصیت رو از دنیای کتاب بیرون بکشی کنارت، باشه همراهت باشه، اصلا بکشی بیرون، نه همراهت تو بکشی بیرون بیاری وسط جهان واقع، دیدی این همراهت باشه دردسر داره دیگه، میتونه آره دردسر دیدم داشته داستان باشه. میشه گفتم همراهت نباشه. آره بکش بیرون بیار ولش کن. چه من مرض دارم. کی باشه؟ کیو میگه؟ کیو میاری بیرون؟ کیو میارم بیرون؟ هملت. دلیلت هم بگو. حرف زدن باهاش برام جالبه. یعنی من وقتی که با آدم ها صحبت میکنم خیلی پی اینم که شکل فکرشون رو درک بکنم، شکل ذهنشون رو درک بکنم، اینکه این آدم چطور فکر میکنه. و فکر میکنم که شکل ذهن هملت بسیار بسیار شکل جالبیه. دوست داشتم باهاش حرف بزنم، دوست داشتم بلند مدت باهاش حرف بزنم. یعنی حتی مثلا این شکلی باشه که ساعت 3 و 4 شب نشستم وردارم گوشیمو وردارم مثلا بهش پیام بدم که ببین مثلا نظرت راجع به فلان چیز چیه و اون حرف بزنه و ما دوباره بریم راجع به یه بحث حتی خیلی دوری، این که مثلا چه میدونم اصلا کاری که من دارم میکنم درسته یا نه. من از خیلی از دوستام این سوالو میپرسم که آقا مثلا کاری که دارم میکنم، مثلا این خوندن این کتاب یا مثلا نوشتن اون درسته یا نه. احساس میکنم خیلی مصاحب خوبی بود، یعنی خوبی بود که شکل‌های مختلفی از فکر رو میتونست جلوی من باز بکنه و خیلی دوست داشتم یه همچین آدمی باشه برای حرف زدن. ولی خب در واقع یه همچین آدمی وجود نداره دیگه. من طرفدار هارولد بلومم که معتقده که هیچ کس در جهان شبیه هملت نیست، چون این هملت ساخته شکسپیره. ولی اگر بود داره هملت، به این دلیل هملت، به دلیل اینکه بتونم باهاش حرف بزنم. به دلایل دیگه هم ترجیح میدم که نگم، چون دردسر درست میکنه. اگه بگی اون وقت احتمالاً مجبور میشه اون یک کتاب تو انتخاب بکنی با خودت ببری. حواست جمع کن. آفرین، دقیقاً. من 2 تا از پرسشایی که ازت پرسیدم برای من پاسخش تو یک کتابه. این که دلم میخواد ته کدوم کتابو عوض کنم و این که چه شخصیتی رو بکشم بیرون از جهان کتاب. هر دوتاش مربوط به رمان 1984 میشه. وینستون اسمیت رو دلم میخواد بکشم بیرون، واقعا دلم میخواد بکشمش بیرون. یعنی اونو نجاتش بدی؟ نه، بکشمش بیرون که آخر داستان رو عوض بکنه، بکشمش بیرون که آخر سر کم نیاره. چون پایان اون کتاب خیلی پایان تلخی بود خیلی. یعنی نهایتاً در اثر اون فشارها، اون روش شستشوی مغزی ساختار حاکم تسلیم شد دیگه. بعد این تسلیمش هم یه جوری روایت کرده بود که مثلا خواننده به شکست یک ساختار توتالیتر ناامید میشد. بله. و اون یکی از کتابایی که من تو ذهن داشتم میپرسیدم ازت، تو این تو ذهنم بود که من چه کتابی رو میخوام تهش رو عوض بکنم. به این نتیجه رسیدم که این کتاب میخوام تهش رو عوض بکنم. آره یه چیز خیلی جالبی هست آرش، یه چیز خیلی جالبی هست. اورول این کتاب رو داشت تو انگلیس مینوشت. انگلیس هیچ وقت ساختار تمامیت خواه و توتالیتر نداشته. خب و این داشت هشدار میداد و سعی میکرد که این هشدار خیلی گزنده باشه، یعنی اینکه هیچ امیدی تهش نباشه برای اینکه انسان‌ها بترسن از اینکه به سمت سوسیالیسم برن یا به سمت حالا اون تمامیت خواهی دیکتاتور معابانه مستبدانه، حالا کاری ندارم. خب و این پایان خیلی دقیقاً هماهنگه با این زهری که قرار اورول به ما بزنه، زهری که قرار بریزه. خب نکته جالب اینه که ما ببین باید همدلم در این مورد خیلی جالب بوده، هیچ وقتم بهش فکر نکرده بودم. ما نمیتونیم اینو بپذیریم، هم برامون بسیار تلخه که هیچ نقطه امیدی باقی نمونه از اینکه ما از یک سیستم توتالیتر خارج بشیم، هم یه چیز جالب دیگه، ما تجربه کردیم که میشه از سیستم توتالیتر خارج شد، ما تجربه کردیم که میشه باهاش جنگید، ما تجربه کردیم که با دست خالی هم میشه جلوش وایساد. و به نظرم ما یه مقدار جلوتر از اورولیم، یعنی اینکه کاش که نسل‌های قبل از ما، کاش پدران ما، مادران ما اورول رو خونده بودن و اون زهر رو بهشون زده بود که این اشتباه رو نکنن، اشتباهات متعددی که کردن. اما حقیقتش اینه که ما الان جلوتر از اورولیم و میدونیم که میشه حتی یک سیستم تمامیت خواه هولناک رو هم شکست داد. این به نظرم چیز جالبیه.
تجربه، برای همین تجربه میخواستم وینستون رو بکشم بیرون، بیاد به جهان اکنون یه چیزایی یاد بگیره، برگرده تو کتاب دیگه. دلیل همین گفتم دیگه میخوای نجاتش بدی دیگه، بهش حال بدی در واقع. برگرده نه فقط خودش رو، هم فکرانش. حتی اگه میتونستی فضای رمان کلاسیک رو بیاری به دنیای امروزی، کدوم اثر رو انتخاب میکردی؟ کدوم اثر رو انتخاب میکردی؟ به نظرت زندگی شخصیت ها چه تغییری میکرد توش؟ ژاک قضا و قدری و اربابش. اون مسخرگی ژاک و اون مسخرگی کل رمان به نظرم خیلی میتونست جالب باشه الان، و اینکه چه اتفاقی برای اونا میفته، چه اتفاقی، یعنی اونا چه جوری تأثیر میذارن روی دنیای ما، به نظرم خیلی جالب بود. من انتخابم یا اون بود یا مثلا مورد عجیب آقای تریسترام شندی. من از این مدل بازی و مسخره بازی خوشم میاد توی رمان، چه تریسترام شندی چه ژاک قضا و قدری. و اینکه مثلا اون میدونی چیش برام جالب بود، اینکه این راوی اینا خیلی مداخله گره، خیلی مداخله گره. یعنی مثلا داره توضیح میده، میگه اینجا ژاک رفت با اربابش فلان کرد، بعد میگه ای خواننده تو الان فکر میکنی که اینا با هم میرن بالا، ولی من دلم میخواد اینا نرن بالا. نتیجتا میام تغییر میدم بر حسب مثلا نظر تو خواننده، رفتار نمیکنم، اینا بیان پایین بجاش. خب من خیلی برام جالب بود ببینم این راوی مداخله گر اگر تو دنیای ما وجود داشت، نه به عنوان یه شخصا، مثلا زندگی ما رو این راوی مداخله گر روایت میکرد. میدونی مثلا الان یه دفعه یه راوی وجود داشت که مسیر زندگی ما رو یه دفعه عوض میکرد سر مسخره بازی. این که شما مثلا فکر میکنید مسیرتون داره به این سمت میره دیگه، نمیدونم داره به سمت جنگ میره دیگه، نمیدونم داره به سمت مثلا ویرانی میره دیگه، نه من الان تغییرش میدم میفرستمش اون سمت. برام جالب بود تجربه کنم که شخصیت رمان یه همچین راوی باشم خودم. یعنی اینکه مثلا چه اتفاقی برای اون شخصیت میفته که یه راوی هی مدام میاد دخالت میکنه، تو رو تغییر میده، بعد این تغییرات مدام به کمدی و مسخره بازی می انجامه. برام این جالب بود خیلی، حالا خیلی انتزاعی شد ولی جالب بود. نه اصلا پرسیدم برای اینکه انتزاعی بشه دیگه. اگر به عنوان سوال آخر، چون اشیاء توی داستان‌ها خیلی تأثیر گذارن، اگه میتونستی یه شیئی رو از یک داستانی دارای زبان گویا بکنی، با کدوم شیء تو کدوم داستان میکردی که روایت اون رو بشنوی؟ روایت اون رو بشنوم؟ آره، ببینی اگه اون میبود چی میگفت، اگه زبون داشت چی میگفت. کتاب شن، داستان برخس. این توی خونه نشسته و یک بنده خدایی یک کتابی میاره برای فروش بهش. اول فکر میکنه انجیله، بعد که باز میکنه میبینه این کتاب بی انتهاست، یعنی هر صفحهشو فقط تو یه بار میتونی ببینی، هیچ وقت به صفحه آخر نمیرسی، صفحاتش خیلی نازکن و یک شیء خیلی عجیبیه. این به نظر من اگر بودم دوست داشتم حرفای اون کتاب شن رو بشنوم و حرفاشم بی انتها بود دیگه، جالب بود برام و الان چیزی که به نظرم میرسه کتاب شنه. یه چیز دیگه هم ازت بپرسم، اینم بهم بگو، خیلی جالبه. اگه قرار بود تعویض شخصیت شرور رو قهرمان بکنی، یعنی بتونی جای یه قهرمان و ضد قهرمان رو با هم عوض بکنی، کدوم اثر رو انتخاب میکردی و فکر میکنی نتیجهش چقدر عجیب میشد؟ ایلیاد. جای آشیل و هکتور رو عوض میکردم. جای آشیل و هکتور رو عوض میکردی، نتیجهش چی میشد؟ اینکه هکتور آشیل رو شکست میدم. دلت خونه ها؟ نه دلم خون نیست، ولی یه لحظه احساس کردم کل تاریخ غرب و تاریخ بشر تغییر میکرد با همین شکستی که هکتور به آشیل میداد کلش. ولی خب به نظرم خیلی تاثیرگذاره. یا مثلا جای رستم و سهراب رو عوض میکردم. یعنی اگه اینجوری بخوایم بگیم، کاری میکردم که سهراب رستم رو بکشه. چرا؟ با تمام عذرخواهی ها و با تمام احترامی که برای رستم قائلم. چرا؟ چون که شاید این سنت پسرکشی توی سنت ما راه نمیافتاد. نمیگم هم، خیلی نمیخوام خیلی ساده لوح باشم بگم از اونجا که مثلا رستم سهراب رو کشت این پسرکشی شروع شد و فلان و اینا، ولی این توی سنت ما بوده. ولی کاش اسطوره برعکسی بود، کاش پسر پدر رو میکشت، میدونی؟ و این پسر
این پدرکشی همیشه یه سمت و سویی به سمت آینده داره، یه سمت و سویی به سمت پیشرفت داره، ولی پسرکشی نه دیگه. پسرکشی همیشه متعلق به گذشته است. اگر داستان‌ها میتونستن، حالا این سوالو تو از من نپرسید، همینجوری خودم دارم از خودم میپرسم، اگر داستان‌ها میتونستن تو واقعیت ما تأثیر بذارن، من ترجیح میدادم سهراب رستمو بکشه و به سمت آینده حرکت کنه. به نظرم خیلی اتفاق مهمی بود اگر تأثیر میذاشت توی آینده ما. با واژگون شدن درفش چه کار میکردی؟ واژگون میشد؟ حداقل موقتی ممکن بود بشکن. ولی سهراب بودش. من اگه قرار بود شخصیت گردانی بکنم میرفتم سراغ بتمن. جوکر رو میذاشتم توی قالب یک قهرمان برای نجات گاتام. بتمن رو میکردم انتقامجو. یعنی میدونی چرا این کارو میکردم؟ چون جوکر از جنون استفاده میکرد برای هرج و مرج، ولی همزمان نبوغ و خلاقیت عجیبی هم داشت و من فکر میکنم که این نبوغش میتونست در نجات گاتام حتی از بتمن بهتر عمل بکنه. نمیدونم، من اگه قرار باشه عوض بکنم این دوتا رو با هم جاشون رو عوض میکنم. جالب. من هی میگم میرسیم به آخرش، نمیرسیم به آخرش. اگه قرار بود با یکی از نویسنده های مطرح که بهشون علاقه داری گفتگو بکنی، اگر حتی زنده نیستن، ترجیح میدادی با کدومشون گفتگو بکنی؟ قول میدم سال آخر باشه. یعنی ماشین زمان داشتم برمیگشتم عقب یا اون میومد؟ هر کدوم، دست توه دیگه. آخه نه، فرق میکنه. اگه ماشین زمان داشتم و برمیگشتم عقب، ببین جواب سوال دانته است. یعنی من هیچ کس رو، هیچ ادیبی رو به اندازه دانته دوست ندارم و این فقط به خاطر کمدی الهی نیست، اصلا یه حس شخصی خیلی قدیمیه. جواب سوال دانته است. ولی آخه اگه اونو ورداری بیاری به الان یه کمی جذاب‌تره، چون جهان اونم عوض میشه، با جهان جدیدی هم مواجه، میتونی نظرشو در رابطه با جهان امروز هم بپرسی. آفرین. اگر اون میومد الان، من دوست داشتم با دانته مصاحبه کنم یا حرف بزنم یا اصلا مصاحبتی داشته باشم باش. اما اگه قرار بود من برم گذشته، این کارو نمی کردم. از اون ماشین زمان استفاده می کردم، می رفتم یه جایی قبل دانته. خب کمدی الهی رو من می نوشتم. یعنی می رفتم اونجا، من می شدم نویسنده یه کمدی الهی. مثلا 50 سال 100 سال قبل از دانته فرود می اومدم تو زمان و خب با این چیزایی که یادمه، همینم بنویسی خودش خیلیه، با این چیزایی که یادمه کمدی الهی رو من می نوشتم. اگرچه این باعث می شد که بزرگترین نویسنده زندگیش فنا بشه، ولی افتخار نوشتن کمدی الهی به من میرسید. ولی اگر قرار بود اون بیاد، آره با دانته صحبت میکنم، چون دانته رو احساس میکنم خیلی برام جالبه که باهاش حرف بزنم. دلیلم برای پرسیدن این سوالای انتزاعی در آخر نتیجه‌ای بود که میخوام برای مخاطب بگیرم. این که ما وقتی معمولاً به هم میرسیم از هم دائما میپرسیم که چی میخونی، ولی فکر میکنم طرح پرسش انتزاعی و اینکه تو به عنوان یک نویسنده چه شکلی با داستان درگیر میشی، خودت با داستانی که میخونی یا مینویسی، فکر میکنم کم کم بتونه مخاطب رو، ذهنش رو ببره به این سمت که من بعد نپرسه فقط چی میخونی، بیشتر بپرسه چطور میخونی. اتفاقا این بازی که آخر کردی دقیقا خیلی شبیه همون چیزی بود که من گفتم دیگه، ما با اطلاعات واقعی بازی بکنیم. دقیقا اجراش کردی. به نظرم اینجا فرم و محتوا با هم دیگه یکسان بود و خیلی جالب بود. آره دقیقا باهات موافقم که چطور داری میخونی، به چیش داری فکر میکنی. اینا شاید سوالات مهمتری باشه که از این که چی داری میخونی. حالا یه چیزی دارم میخونم ولی چطور دارم میخونمش خیلی مهمتره. موافقم باهات. سپاس از محبت راستی. یادم رفت منم به اون پرسش پاسخ بدم که اگه من قرار بود یکی رو بیارم زنده بکنم بیاد در جهان امروز، حتما حافظ می بود، چون میخواستم ببینم چجوری ببینم از حاکم انتقاد میکنه، چون بسیار خوب این کارو بلد بود، یه جوری انتقاد بکنه که نه گیر بیفته هم حرفشو برسونه. سپاس از محبتت. امیدوارم که مخاطبم لذت برده باشه. شما هم به این سوال پاسخ بدید، از بقیه هم بپرسید هر چی رو که میخونن چطوری میخونن. فیوز بعدی رو هم دست ندید.